هممون حس دلشوره اومده سراغمون و میخوام خودتون رو توی این موقعیت تصور کنید. وقتی دارید به بهترین دوستتون تکست میدید و جواب نمیده. اولش میگید خب شاید سرش شلوغه یا گوشش رو سایلنته، ولی وقتی ساعت‌ها میگذره و همچنان ازش ریپلای نمیگیرید کم کم نگران میشید. کم کم دلتون شور میزنه. شب میگذره، فردا میشه و همچنان هیچ خبری از دوستتون ندارید. هرچی هم بهش زنگ میزنید مستقیم میره رو وایس میل. اون موقع است که از استرس دلپیچه میگیرید و میفهمید که یه چیز این وسط نرمال نیست. من ریتا هستم و در این کانال وارد دنیای جنایی میشیم. اگر داستان‌های واقعی و هیجان انگیز رو دوست دارید میتونید همین الان کانال رو از زیر همین ویدیو سابسکرایب کنید و اگه زنگوله کنارش رو بزنید وقتی من ویدیوی جدید میذارم اول از همه میتونید بیایید و تماشا کنید. و خب از همه مهمتر ویدیوهای منو از دست نمیدید. قبل از شروع کیس امروز بعد بهتون بگم که پرونده امروز قراره طولانی بشه. چون این کیس بخشای خیلی زیاد و عمیقی داره و ما می‌خوایم همه رو یکی یکی با هم بررسی کنیم. یک مقدار اسامی زیاده و من تمام تلاشمو می‌کنم که مثل همیشه کاراکترها رو جوری به شما توضیح بدم که گیج نشید و قاطیشون نکنید. امیدوارم موفق باشم. توی اینترو از یک دوستی صحبت کردیم که از اون یکی دوستش خبر نداره و هر چقدر بهش زنگ میزنه اون دوستش جواب نمیده. از یک حس اذیت کننده‌ای صحبت کردیم، حس دلشوره، حس نگرانی وقتی که یکی از عزیزامون گوشیش رو پاسخ نمیده. برای خانواده و دوستای میگن بروسو این حس فلج کننده توی 5 جولای سال 2001 اومد سراغشون. میگن همیشه گوشی همراهش بود. دوستاش حتی به شوخی بهش میگفتن موبایلت لایف لاین توئه، اینقدر که همیشه گوشیش پیشش بود. همیشه اویلیبل بود، هیچ وقتش تماسی رو از دست نمیداد، هر وقت کسی بهش زنگ میزد پاسخ میداد و همیشه هم از اینکه کجاست و داره چیکار میکنه به دوستا و عزیزاش خبر میداد. اما اون شب بعد از جشن 4 جولای که ایندیپندنس دی آمریکا هست، بعد از ساعت 20 دقیقه به 3 صبح وقتی آخرین بار دوست صمیمیش رو بغل کرد و ازش خداحافظی کرد یهو غیبش میزنه. فرداش لانچ دیت داشت با پدرش و سر اون قرار نمیره و این دیت خیلی مهمه. میگن هیچ وقت لانچ دیت هاش رو با پدرش از دست نمیداد. سر کار هم حاضر نشد. صبح روز بعد صندلی سر کارش خالی بود. اما هیچ کدوم از این اتفاقها به اندازه یک چیز برای اطرافیانش هشدار دهنده نبود. اونم گوشیش بود. همونطوری که اشاره کردم میگن از این اخلاقایی داشت که همیشه تماس ها و پیام ها رو جواب میداد و الان نه تنها جواب نمیداد بلکه میل باکسش هم پر شده بود. یعنی انقدر خانواده و اطرافیان و دوستاش بهش زنگ زده بودن و میگن پاسخ نداده بود و براش وایس میل گذاشته بودن که میل باکسش کاملا پر شده بود و دیگه نمیتونست پیام جدیدی رو دریافت کنه. تو چند ساعت اول دوستاش خیلی نگران نشدن، ولی اون چند ساعت اول که میگذره واقعا نگران شدن. میشه گفت وحشت کردن. به خاطر اینکه میگن از این شخصیت‌هایی داشت که همیشه به اگرها توجه میکرد تو زندگیش. مثلا همیشه حساب این رو میکرد نکنه من برم فلانجا و شارژ گوشیم تموم شه و اطرافیانم نگرانم شن، پس بذار یه شارژر با خودم ببرم. نکنه مثلا من تو فلان لوکیشن برم و آنتن نداشته باشم، پس از قبل به خانواده و دوستام خبر میدم. و هر اگر دیگه‌ای که تو زندگی ممکنه پیش بیاد و خیلی ها بهش بی‌توجهن. اما میگن اینطوری نبود. خب بیاید برگردیم به همون 4 جولای. گفتیم میگن تو چه تاریخی ناپدید شد؟ 4 که روز جشن استقلال آمریکا بود. شبی که همه در حال خوشگذرونیان، همه میگن میخندن، مهمونی میگیرن، آتش بازی را میندازن. خیلی ها درانکن و حتی موقع درانک بودن تصمیم میگیرن که رانندگی کنن. و خب توی چنین شب‌هایی، توی چنین مراسمی، اکسیدنت چیز اصلا عجیبی نیست. ممکنه از خیلی شب‌ها یا روزهای نرمال دیگه صدای تصادف بیشتر از حد شنیده شه و برای همه عادیه. همه اینجوریان که اوکی امروز همه شاد بودیم، خوشحال بودیم، کلی مشروب خوردیم و یه آدم مستی بی‌مسئولیت بوده و پشت فرمون نشسته و الان زده به ماشین یکی دیگه. می‌خوایم بریم به یک منطقه‌ای. یک نگهبان شبی که شیفتش بود و داشت توی یک محدوده‌ای گشت می‌زد، با خودش فکر می‌کنه که صدای آتش بازی شنیده. از کجا؟ از نزدیک یکی از پل‌های کنار خیابون نیو لس آنجلس. اما صدا اونقدر نزدیک نبود و یه جورایی خفه بود، از دور میومد. برای همین این نگهبان خیلی جدی نمیگیره، چون خیلی هم داشت صدای ترقه و آتش بازی و اینجور چیزا رو میشنید. ولی گفتیم یک مسیری رو داشت گشت میزد دیگه. میره تا یه منطقه‌ای دوباره برمیگرده و نزدیک شده بود به همون جایی که یک صدای شنیده بود و الان که دیگه تو مسیر گشتشه به خودش میگه من که نزدیک این لوکیشن شدم، بذار نگاهی بندازم ببینم آیا واقعا چند تا تینیجر، چند تا جوون داشتن ترقه بازی میکردن یا این صدای چیز دیگه ایه. اما به محض اینکه به اون لوکیشن رسید فهمید نه،
هیچ خبری از آتش بازی نیست. میبینه یک ماشین سبز تیره مدل پانتیاک سانفایر از جاده منحرف شده، از روی میدون وسط خیابون اومده بیرون و رو جدول گیر کرده. نگهبان نزدیک اون ماشین میشه و دید که ماشین هنوز روشنه. انجین ماشین داره کار میکنه، در راننده بازه، چراغ جلوها روشنه و برف پاک‌کنها هم داشتن کار میکردن. اولین فکری که به ذهن این نگهبان رسید این بوده که راننده درانک بوده، در حالی که درانک بوده رانندگی کرده و یک تصادفی پیش اومده، حالا مثلا خورده تو جدول و برای اینکه گیر پلیس نیفته از ترسش فرار کرده، ماشینش رو رها کرده و رفته. چون بعضی وقتا آدما پنیک میشن توی همچین شرایطی. برای چی نگهبان همچین فکری میکنه؟ به خاطر اینکه یک لنگ دمپایی یا صندل به اصطلاح اون نزدیکی‌ها میبینه، نزدیک ماشین. از اونجایی هم که دمپایی یک دمپایی زنونه بود، حدس میزنه که خب اوکی، راننده احتمالاً یک زن بوده. اون دمپایی که افتاده بود روی زمین چند قدم اونورتر برای پای چپ بود و دمپایی پای راست درست کنار در راننده روی کف ماشین رو به بالا بود. اما چیزی که بیشتر از همه توجهش رو جلب کرد و البته میشه گفت از همه چیزهایی که دید ترسناکتر بود، خون بود. همه جای ماشین خون دیده میشد و این خون تازه بود، خیس بود. وقتی میگم همه جا یعنی روی فرمون پر خون بود، رو صندلی راننده پر خون بود و حتی کف ماشین هم کلی خون ریخته بود. این یعنی راننده شدیداً زخمی شده. ولی چطور ممکنه؟ به خاطر اینکه تصادف یک تصادفی نبود که مثلا بگیم کاپوت ماشین جمع شده، شیشه های ماشین شکسته خورد شده. پس چطوری راننده این همه خون ریزی کرده؟ نگهبان وحشت زده با 911 تماس میگیره و چند دقیقه بعد خیلی سریع مامورها خودشون رو به اون لوکیشن میرسونن. دو تا دیتکتیو میان سر صحنه، دیتکتیو ریک باریوس و تیم لورنزن. و الان چیزی که توی اون منطقه شبیه به یک تصادف معمولی بود توی شب 4 جولای که ممکنه برای هر آدمی اتفاق بیفته، تبدیل شده بود به یک کرایم سین اصلی. اولین چیزی که کاراگاه‌ها دیدن و از اینجا به بعد میخوام خیلی توجه کنید این بود که معلوم بود ماشین پر از جای گلوله است. تقریباً بیشتر گلوله ها روی شیشه جلو سمت راننده متمرکز بودن. شیشه کناری راننده هم خرد شده بود و تیکه های شیشه روی صندلی راننده، روی زمین بیرون ماشین و حتی لبه قاب پنجره پخش بودن. روی کاپوت و در راننده هم سوراخ گلوله بود، حتی سمت عقب ماشین هم همینطور پر از جای تیر بود. با توجه به حجم خونی که داخل ماشین دیده میشد، کاراگاه‌ها مطمئن بودند که 100% راننده تیر خورده. حالا چند تا تیر مشخص نیست، اما راننده تیر خورده و دلیل اون حجم از خون همین تیر خوردنه. اما چیزی که واقعا عجیب بود این بودش که هیچ ردی از خون بیرون ماشین وجود نداشت. وقتی یک نفر تیر بخوره و از ماشین پیاده شه نمیتونه جلوی خون ریزیش رو بگیره، اونم این تعداد از شلیک. وقتی که داره از ماشین پیاده میشه رد خون از خودش به جا میذاره. باید چند قطره، حداقل چند قطره خون روی زمین باشه، ولی زمین کاملا تمیز بود و هیچ ردی از خون روش وجود نداشت. تنها چیزی که بیرون ماشین دیده میشد همون یه لنگ دمپایی بود. خب این یک تناقض خیلی بزرگ توی کیس و همین باعث شد که کارگاه بفهمن ما با یک پرونده معمولی روبرو نیستیم. این پرونده قراره خیلی سر ما بازی در بیاره. وقتی بدن این ماشین رو بررسی کردن، یک خط بلند، حالتی که رنگ ماشین رو خراشیده، سمت راننده دیدن که از در تا عقب ماشین کشیده شده بود. انگار یه ماشین دیگه از کنار بهش زده باشه، مالیده باشه به این ماشین. کلی عکس گرفتن تا اویدنس داشته باشن. وقتی داخل رو بررسی کردن، روی پسنجر سیت یک کیف دستی سفید و آبی زیپ دار پیدا کردن. کیف باز بود و روی زیپ و قسمت دهنه زیپ لکه‌های خون دیده میشد. کیف رو میگردن به امید اینکه شاید یک آیدی کارت داخلش پیدا کنن، اما داخل کیف هیچ آیدی کارتی وجود نداشت. کف ماشین سمت شاگرد یک گوشی پیدا میکنن، گوشی موبایل که یکم خون روش بود. از اون گوشیای نوکیای قدیمی که اون زمان خیلی مد بود و خب همه از اون گوشی‌ها داشتن. اسکرین گوشی رو به زمین بود و پشتش یک برچسب کهنه دیده میشد با این نوشته Angry Girl، یعنی دختر عصبانی. خب از دمپایی‌ها، گوشی و کیف دستی مامورها الان مطمئنن که راننده یک خانوم بوده، یک زنی که زخمی شده. اما الان این زن کجاست؟ چه بلایی سرش اومده؟ منطقه رو کامل میبندن به عنوان کرایم سین. نیروهای بیشتر میان، تیم‌های مخصوص بررسی صحنه‌های جرم میان و همه دنبال اویدنس بودن، هر چی بیشتر بهتر. خب چیزای بیشتری که پیدا میکنن،
5 تا پوکه گلوله پیدا کردن روی زمین درست سر خروجی بزرگراه و سیگنال لایت اون خیابون. کمی بعد هم حدود 30 متر اون طرفتر توی یک تقاطعی یه پوکه دیگه پیدا میکنن. حالا الان تصویر داره هی واضح تر میشه. خب ما اول کیس از یک دختری به اسم مگن حرف زدیم و تا الان میشه حدس زد که این زن راننده مگن بود. حالا حدس کاراگاه‌ها چی بود؟ مگن که البته ما میدونیم مگنه و کاراگاه‌ها هنوز نمیدونن، وقتی پشت چراغ قرمز منتظر پیچیدن بود مورد حمله قرار گرفته. تیرانداز از پشت دنبالش کرده، همونجا به سمتش شلیک کرده. حتی موقعی که ماشین پیچیده اون موقع هم تیرانداز یک تیر شلیک کرده به سمت ماشین. مشخص بود که یکی از اون تیرها خورده به راننده و باعث شده که از مسیر اصلی خارج شه و خب بره توی جدول و اونجا استاپ بشه. و دقت کنید عملاً یک کمین وسط شب، اونم توی یک لوکیشن بسیار شلوغ و نورانی. حالا درسته که نصف شب بود و خب به خاطر اینکه نصف شب خلوته، ولی تو شبای معمولی اونجا خیلی خیابون شلوغی بود. اونم درست جلوی چراغ قرمز. این به ما چیو میگه؟ این داره میگه شخصی که مهاجم بوده نه ترسی از دیده شدن داشته و نه براش مهم بوده که کسی شاهد این ماجرا باشه. پس پلیس ها با یک مظنون بسیار گستاخ طرف هستن. اولین کاری که کارگاه ها باید انجام میدادن این بودش که هویت این زن رو مشخص کنن، چون که ممکنه این زن زنده باشه، ممکنه این زن در خطر باشه، ممکنه هنوز یک شانسی داشته باشن که این زن رو نجات بدن. اما یه چیزی مثل خوره افتاده بود به جونشون، اونم این که اگر این زن فرار کرده که obviously کرده چون تو ماشین نیست، پس چرا هیچ رد خونی ازش وجود نداره؟ اصلا مهاجم برای چی به این زن حمله کرده؟ آیا قصدش واقعا این زن بوده؟ آیا داشته مدت‌ها استاک می‌کردتش تا ایجاد بتونه گیرش بیاره و مثلا بهش حمله کنه، یا اون رو با یک شخص دیگه ای اشتباه گرفته؟ و بازم میگم اونجا یک منطقه بسیار شلوغ بود و نه یک جاده روستایی خلوت. پس پلیس ها شک ندارن که مهاجمی که باهاش طرف هستن بسیار سرسخت و بیرحم و کرفریه. حالتیه که برام مهم نیست اگر حتی بقیه هم منو دیده باشن، من باید حمله می‌کردم به این زن. الان CSI هم رسیده سر کرایم سین. شروع میکنن اطراف جاده ها رو گشتن و خب اون دوتا کارآگاهی هم که رسیده بودن اول همه سر صحنه دنبال یه سری مدارک دیگه داخل ماشین مگن بودن. بعد از بررسی پلاک ماشین متوجه میشن که ای بابا این ماشین اجاره‌ایه و به نام خود راننده نیست. خب حالا باید با شرکتی که این ماشین رو اجاره داده تماس گرفتن، مشخصات خودرو رو دادن و اون شرکت گفت این ماشین همون هفته توسط یک زن 20 ساله به اسم مگن اجاره شده. از اونجایی که گفتیم هیچ آیدی کارتی توی کیف مگن پیدا نکردن، شرکت کاپی درایور لایسنس و اطلاعات کامل مگن رو تحویل پلیس داد. خب الان کارآگاه‌ها اسم کامل این شخص رو داشتن و شروع میکنن دونه دونه زنگ زدن به تمام بیمارستان‌های اطراف، چون میدونستن اگر مگن زخمی شده باشه و فرار کرده باشه احتمال اینکه خودش رو بخواد برسونه به یک بیمارستان خیلی زیاده، چون شدت خونریزی شدید بود. اما خب از یه طرف هم مطمئن نبودن که مگن همون لحظه داخل ماشین کشته شده یا نه. خون داخل ماشین اون قدری نبود که نشون بده مگن همونجا جون داده، یعنی این احتمال رو میتونستن بدن که مگن زنده از ماشین اومده بیرون، ولی خب اون قدر هم کم نبود که نگرانش نباشن. از اون طرف هیچ بیمارستانی خبر پذیرشش رو نداده بود، یعنی هیچ بیمارستانی نگفتن که آره مثلا یک زن جوانی با این مشخصات اومده به بیمارستان ما مراجعه کرده و تیر هم خورده و خب این اصلا نشونه خوبی نیست. حالا الان داستان داره کامل میشه برای کارآگاه‌ها. الان کاملا مشخص شده که مگن از جاده منحرف شده، به سمتش تیراندازی شده، به شدت زخمی شده و بعد هم دزدیده شده. و تو این خط زمانی به خانواده مگن هم خبر دادن و تمام تلاش و امید خانواده و پلیس اینه که بتونن مگن رو قبل از اینکه خیلی دیر بشه پیدا کنن. و تصور کنید به عنوان مادر و پدر این خبر رو بشنوید که دخترتون گم شده، به دخترتون وسط خیابون نصف شب، اونم توی خیابون پر رفت و آمد، حمله شده و ما نمیدونیم الان کجاست. اما بیایید قبل از ادامه این بخش یک مقدار بیشتر با مگن آشنا شیم. مگن متولد 15 مارس 1981 توی کالیفرنیا بود. تک دختر خانواده بود و از همون بچگی یه جور خاصی سمارت و هوشیار به نظر می رسید. چشمهای درشت و قهوه‌ای کنجکاوی داشت که همه چیز رو بررسی می کرد و جذب اطراف می شد. میدونید یه حالتی که میخواست همه چیز رو یاد بگیره و تو ذهنش سیف کنه. مادرش سوزن میگفت که مگن همیشه یک بچه
پرکار بود، نه از نظر جنب و جوش بلکه از نظر ذهنی. انگار دائم در حال نوت برداری توی ذهنش بود، با دقت همه چیزو نگاه می‌کرد، صبر می‌کرد و بعد همه چیزو تو ذهنش سیو می‌کرد. یه حالتی که تشنه یادگیری بود. پدرش آرتورو از اون پدرایی بود که حتی کوچکترین لحظه ها رو هم ارزشمند می‌دید. از این پدرایی نبود که غرور کاذب داشته باشه و بگه نباید زیاد به بچه‌م محبت کنم و یا وقت گذروندن با دخترش رو بندازه عقب چون که فکر میکنه همیشه فرصت هست، همیشه فردایی هست. نه، از هر لحظه‌ای استفاده میکرد تا از بودن کنار دخترش لذت ببره. مثلا وقتی میگن هنوز خردسال بود، پدرش توی لانچ تایم و تایم استراحتی که داشت بدو میرفت خونه تا فقط بتونه همون چند دقیقه رو در کنار دخترش وقت بگذرونه. بعد میگن با اینکه خیلی سنش کم بود این موضوع رو فهمیده بود. به محض اینکه توی اون زمان صدای باز شدن در خونه رو میشنید، پاهای کوچیکش از هیجان تکون میخورد، چون فهمیده بود بابام داره میاد پیشم. حتی سالها بعد از اینکه میگن دیگه بزرگ شده بود، پدرش با بو کردن شامپو بچه یاد اون روزایی میافتاد که میگن کوچیک بود. میدونید یه حالت نوستالژیک داشت براش این بوی شامپو. یاد اون بعد از ظهرهایی میافتاد که دوست داشت با دخترش وقت بگذرونه. اما میگن قرار نیست همیشه کودک بمونه دیگه، بزرگ میشه و با بزرگ شدنش تبدیل شد به اون دخترایی که همه نظرشون بهش جلب میشد. ولی میگن یه سری اخلاق و رفتار خاص خودش رو داشت. مثلا اینکه همیشه غرق توی افکار خودش بود. یه سری سکوت‌های بجا داشت، توجه عمیق به همه چیز داشت و کم کم این رفتار شد از ویژگی‌های اصلی کاراکترش. گفتیم میگن تنها دختر خانواده بود، اما یه برادر بزرگتر هم داشت به اسم ایجی. زمانی که میگن و ایجی کوچیک بودن، رابطه‌شون خیلی پیچیده بود. اما خب رک بگم، مثل خیلی از روابط خواهر و برادری دیگه‌ای بود که ما یا دیدیم یا خودمون تجربه کردیم. ایجی حس می‌کرد میگن داره مادرش رو گول میزنه که توجه بیشتری به عنوان یک بچه جلب کنه و این باعث میشه که مادرشون یک سره به میگن اهمیت بده و اونو عقب بزنه. از اون طرف میگن هم احساس می‌کرد ایجی خیلی سرد و بی‌تفاوته، خیلی بی‌احساسه. و خب در واقع این خواهر و برادر دو تا شخصیت متفاوت دارن. یکیشون خونگرمه، جنب و جوشش زیاده، دوست داره که توجه بگیره. اون یکی ساکته تو خودشه و دوست نداره یا خجالت میکشه که توجه بگیره از خانواده‌اش. و هر دوی این خصوصیت اخلاقی خوبن. اما خب تو دوران بچگی خواهر و برادران نمیتونن اینجوری نگاه کنن که با هم دعواشون میشه. ولی مشکلات بینشون واقعا مشکلات معمولی بود که ممکنه بین هر خواهر و برادر دیگه اتفاق بیفته. اگر تک فرزند نباشید و خواهر یا برادر داشته باشید و یا هر دوشو، الان پوینت منو گرفتی. البته این رو هم بگم با همه اختلافایی که داشتن خیلی جاها هم با هم تیم میشدن. مثلا وقتی که از یه بیبی سیتری دوتاشون با هم متنفر بودن، پدر طرفو در می آوردن. تو اینجور جاها نقاط مشترک پیدا میکردن. اما خب این دو نفر هم مثل خیلی از خواهر برادرهای دیگه تو دوران کودکی یا حتی نوجوانی ممکنه با هم تنش زیاد داشته باشن، دعوا زیاد داشته باشن. هر چقدر که سنشون بیشتر شد، صمیمیتشون هم بیشتر شد و اون دعواهای دوران کودکی رفت کنار. از بیرون هر کس که این خانواده رو نگاه می‌کرد فقط و فقط یک زندگی پرفکت می‌دید، یک خانواده بی‌نقص. دو تا سرپرست دلسوز، یک مادر و یک پدر دلسوز، دو تا بچه سالم، یه خونه بزرگ و راحت توی حومه شهر که فضای گرمی داره و محیط مناسبی برای رشد دو تا بچه. اما زندگی همیشه عالی نمیمونه و آپ اند داون داره. وقتی که میگن هنوز سنش کم بود، مادر و پدرش تصمیم میگیرن که از هم جداشن و خب این دیورس تأثیر گذاشت تو زندگی میگن. در واقع میشه گفت بخش زیادی از لایف استایلش رو عوض کرد. ولی خب این رو هم باید بگم، مادر و پدرش اجازه ندادن که این جدایی خانواده رو از هم بپاشونه. از این طلاق‌هایی هم نگرفتن که مثلا خیلی سفت و سخت باشه و دعوا کنن و میدونید بچه‌ها رو خیلی قاطی ماجرای طلاقشون کنن. نه، قرار میشه که میگن با مادرش زندگی کنه، اما این به این معنا نبود که پدرش فراموشش کنه. پدرش هنوز میومد بهش سر میزد، با همین بر اون ور میرفتن، براش هدیه میخرید و کلا میشه گفت نقش پررنگی تو زندگی میگن داشت. حتی بعد از جدا شدن از همسرش، یعنی مادر میگن سوزن مادر میگن احساس کرد که بعد از جدایی میگن بیش از حد آروم شده و خب کلا هم میگن دختر آروم و ساکتی بود. برای همین تصمیم میگیره میگن رو از 7 سالگی توی کلاس‌های رقص ثبت نام کنه. سبک رقصی که انتخاب شده بود آیریش استپ دانسینگ بود و کلاگینگ.
و این رقصیدن خیلی زود تبدیل شد به علاقه اصلی تو زندگی مگن. جایی بود که واقعا میتونست بدرخشه برای تخلیه همه احساساتش، خلاقیتش، انرژیهاش. و این رو باید بگم که رقص کلا توی خانواده‌شون بود، چون سوزن هم وقتی جوان بود همین رقص ها رو میکرد. حتی خیلی وقتا مادر و دختر با هم میرفتن رو صحنه و اجرا میکردن. رقص برای مگن فقط یک هابی نبود، پلی شد برای پیدا کردن یکی از بهترین دوستاش توی زندگی، کریکت استر. روز اولی که این دوتا همو دیدن، مادر کریکت وقتی به مگن نگاه کرد احساس کرد که چقدر این دوتا شخصیت و اخلاقشون مثل همه و بهتره که با هم دوست شن و اگر با هم دوست شن خیلی خوب با هم جور میشن، مچ میشن. و خب حدسش هم درست بود، رابطه این دوتا دختر روز به روز قوی تر میشد. مگن داشت کم کم از اون فضای طلاق خانواده‌اش در میومد به واسطه این دوستی و کلاس‌های رقصش. الان دیگه بعد از اوراش پر از خنده بود، پر از خیال پردازی با دوست جدیدش بود، ساعت‌های بی‌پایانی که پشت تلفن با هم حرف می‌زدن و در نهایت خانواده‌هاشون بعد میومدن و میگفتن بس دیگه، قطع کنید، چقدر حرف زدید. یک رابطه ساده، خالص، پر هیجان، پر از شوخی‌های بامزه و خوشبینی‌های بی‌پایانی که وقتی ما به سن بالاتر میرسیم، وقتی سنمون بیشتر میشه، کم رنگ‌تر میشن. مگن الان به سن نوجوانی رسیده. رقص همچنان بخش مهمی از زندگیش باقی مونده، اما دنیای اطرافش هم داره کم کم بزرگ میشه. داره میره های اسکول، اما کنار کریکت درس میخونه. دوستیشون حتی عمیق‌تر هم شده. ساعت‌های درس خوندن بیشتر به صحبت درباره کراششون و کراش هاشون در واقع و رویاهای توی آیندهشون، گاسیپ‌های مدرسه و کلاً زندگی میگذشت. دوستیشون از اون مدل دوستی‌هایی بود که همه فکر میکردن هیچ وقت تموم نمیشه. اما خب تابستون قبل از سال آخر های اسکول یک اتفاقی برای مگن میافته. در واقع زندگی دوباره یک ضربه غیر منتظره بهش میزنه. مادر و پدر مگن هر دوشون یک شغل دولتی داشتن توی یک بیمارستانی و اونجا شغلشون رو از دست میدن. یعنی الان اینکام هر دوشون قطع شده. خب این باعث شد که مادر مگن خونش رو عوض کنه و بره به یک شهری که یک مقدار ارزون تره، اما این شهر چند ساعت با اون شهر فاصله داشت. یعنی که مگن باید مدرسه‌اش رو ترک میکرد، سال آخر دبیرستان میرفت یه دبیرستان جدید، تمام برنامه‌های روزانه‌ای که داشت رو تغییر میداد و از همه مهمتر دوستیش هم با کریکت کم رنگ میشد و این اصلاً قابل تحمل نبود برای مگن. واسه اینکه کمتر مگن آسیب ببینه تصمیم گرفتن که موقت مگن با کریکت و خانواده کریکت زندگی کنه تا بتونه حداقل این آخرین سال مدرسه‌اش رو تموم کنه. اما خب زندگی هیچ وقت طبق برنامه‌های بی‌نقص پیش نمیره. اینو همه میدونیم و مهم نیست چقدر برای برنامه‌ریزی خوب تلاش کنیم. یه وقتا همه چیز از دست ما خارجه. سختی‌های زندگی مگن کم کم شروع شدن. نمره‌هاش به شدت افت پیدا می‌کنه و یک استرس دائم و همیشگی داشت، جوری که مجبور شد بره و با مادرش زندگی کنه. های اسکول باید چیکار می‌کرد؟ از طریق هوم استادی تموم می‌کرد. بالاخره فارغ التحصیل میشه، اما نه اونجوری که رویاش رو داشت، نه اونجوری که برنامه ریخته بود، نه اونجوری که همیشه با دوست صمیمیش راجع به فارغ التحصیلش صحبت می‌کرد. مگن دلش برای چیزهایی که تو زندگی از دست داده بود خیلی تنگ شده بود. سال آخر دبیرستان که برای همه پر هیجان ترین سال دبیرستان میتونه باشه رو از دست داده بود. دوستاش رو از دست داده بود. برای پرام، جشن فارغ التحصیل کنار دوستاش کلی برنامه ریخته بود و همه اینا رو از دست داده بود. تمام اون لحظه هایی که همیشه سالها توی ذهنش تصور کرده بود هیچ کدوم اتفاق نیافتادن. همین باعث شد یک فاصله دردناکی بین اون و کریکت ایجاد شه. ببینید، نه بینشون بحث بود و نه دعوای خاصی، ولی خب خیلی طبیعی و بی صدا جدا شدن. کریکت با دوستهای جدیدی آشنا شد و مگن رو فراموش کرد. مگن وقتی 18 سالش تموم شد نمیخواست که بذاره زندگیش تو همون شهر کوچیک بمونه. نمیخواست این شکاف تو زندگیش باقی بمونه، چون خیلی برنامه‌ها برای آیندهش داشت. برای همین تصمیم میگیره دوباره برگرده به همون شهر اصلیش. تصمیم میگیره زندگی بسازه با استقلال خودش، با تلاش خودش، همون چیزی که همیشه میخواست و براش تلاش کرده بود. مگن اولین آپارتمانش رو تنهایی میگیره. آپارتمانش خیلی کوچیک بود اما براش یک دنیا ارزش داشت. مثل خیلی از ماها که برای بار اول تنها یک خونه میگیریم، مهم نیست خونه کجاه، مهم نیست چقدر بزرگ یا کوچیکه، مهم نیست چه وسایلی توش داریم. اون خونه نمادی از استقلال و دستاوردهای ماست. نماد اینه که ما داریم به آرزوهامون بیشتر و بیشتر نزدیک میشیم و برای مگن هم همینطوری بود. از اون طرف توی کالج هم به صورت پاره وقت ثبت نام کرد.
مگن بلند پرواز بود، برای همین نمیتونست که دقیق یک رشته رو انتخاب کنه. بین چند تا رشته گیر کرده بود. خیلی به آیندهش فکر میکرد و رویای انتقال به یک دانشگاه خیلی بهتر رو برای یک دوره 4 ساله داشت. دانشگاهی که بتونه چیزی شبیه به مادرش درس بخونه، چون مادرش اون موقع داشت فوق لیسانس مددکاری اجتماعی میگرفت. تو همین فاصله تو یک شرکتی هم شغل به دست میاره و مگن تو این خط زمانی بین کار، درس و زندگی شخصی و اجتماعیش داره یک تعادل عالی و بی‌نظیری برقرار میکنه و فراموش نکنیم که این دوره از زندگی مگن اوج شکوفایی شخصیت و اجتماعی شدنش بود. این دوره کدوم دوره است؟ همون دوره‌ای که مگن یک سره گوشی دستشه. دوستاش شوخی میکردن و میگفتن اصلا گوشی عین دست و پای مگن میمونه، بخش جدا نشدنی ازشه. چون ببینید مگن همیشه حاضر بود، همیشه جواب همه رو میداد. و البته یه چیزو نباید فراموش کنیم، ما داریم از اوایل دهه 2000 صحبت میکنیم و موبایل داشتن و اینجوری وابسته بودن به موبایل مثل الان طبیعی نبود برای بقیه. الان ما اینجوریم که یه نفر گوشی نداشته باشه یا بهش وابسته نباشه برامون عجیبه، اما خب اون زمان برعکس بود. مگن یه چیز دیگه هم توی شخصیتش داشت که من تا حدی بهش اشاره کردم ولی الان میخوام بیشتر بازش کنم، اونم آینده نگر بودنشه. مدام به آینده فکر میکرد و بی‌تعارف سناریوهای مختلفی که حتی ممکنه یه سریاشون بد باشه رو هم بررسی میکرد. نه اینکه آدم بدبینی بودا، نه اصلا. موضوع اینه که خودش رو برای اتفاقهای بدی که ممکنه تو زندگی هر کس اتفاق بیفته آماده میکرد. مثلا میگفت اگر اینجوری بشه، اگر فلان اتفاق بد بیفته، اگر اون 5% احتمالی که بده ولی خب احتمالش هم کمه به وجود بیاد، من حالا براش چی کار کنم؟ و همه اطرافیانش با این بخش از شخصیتش آشنا بودن. واسه همین مفقود شدنش خیلی عجیب بود. مگن کلی اخلاقای جالب و با مزه دیگه داشت. مثلا هنوز بلنکت بچگیاشو داشت و بلنکی صداش میکرد. بستنی رو توی ماگ کافی میخورد و لوازم رو این ور اون ور مدام گم میکرد از سر شیطنت و حواس پرتی. همیشه در حال گوش دادن به موسیقی بود. در واقع موسیقی براش یک جور راه فرار بود، یک دریچه برای بیان احساساتش بدون اینکه بخواد چیزی بگه. و تو این خط زمانی رابطش همچنان با خانواده‌اش بسیار بسیار صمیمیه. همونطوری که عقب‌تر اشاره کردم، یه سری لانچ دیت با پدرش همیشه داشت. سر این قرارها همیشه میرفت، هیچ وقت دستشون نمیداد. و تو اون خط زمانی پدرش با یک خانومی وارد رابطه شده بودش و یک نوزادی به دنیا آورده بودن که پسر بود و میشد برادر ناتنی مگن. و مگن عاشق این برادر کوچیکش بود. با اینکه 20 سال با هم اختلاف سنی داشتن، اما این مدلی نبود که ایو مثلا تو برادر ناتنی منی یا من دیگه خیلی بزرگ شدم، من نمیتونم یک نوزاد رو دوست داشته باشم. مگن از هر لحظه ای استفاده میکرد تا بتونه پیش این برادر نوزادش نقش خواهر رو براش ایفا کنه. حتی موقع نهار میرفت تا این برادر کوچیکش رو ببینه و دقت کنید دقیقاً همون کاری که پدرش هم باهاش انجام میداد وقتی سنش کم بود. ما همیشه تو پرونده‌های جنایی به ابعاد منفی خانواده‌ها اشاره می‌کنیم که وقتی یک یا چند کار بد می‌کنن، اون کودکیات ممکنه یاد بگیره، بزرگ شه و در آینده اون الگو رو تکرار کنه. اما امروز می‌خوام به یک نکته مثبت اشاره کنم، مثل همین کاری که پدر مگن می‌کرد. چون کودکان مثل یک زمین حاصلخیزن که شما هر بذری بریزید همون رو درو خواهید کرد. و مگن چون از ابتدا و بچگی از مادر و پدرش فقط عشق و توجه دریافت کرده بود، الان هم توی سن بزرگسالی داشت همون رو به برادر نوزادش میداد. این رو هم باید بگم میتونه دوباره رابطش رو با همون دوست صمیمیش کریکت آغاز کنه و خیلی هم با هم خوب صمیمی میشن، انگار نه انگار که اصلا اتفاقی بینشون افتاده بوده، انگار نه انگار که از هم یه زمان جدا شده بودن. اما مگن کم کم دوستای جدیدی هم پیدا کرده بود. وقتشه برسیم به اوایل جولای سال 2001. زندگی دقیقاً توی کنترل مگن بود، همونطوری که خودش میخواست. مستقل بود، با خانواده‌اش ارتباط خیلی عالی داشت، کلی دوست کنارش بود و از همه مهمتر برای آیندهش برنامه داشت. نزدیک به تولد 21 سالگیش بود و آماده بود که این روز رو جشن بگیره. اما هیچ کس از جمله خود مگن نمیتونست این فکر رو بکنه که همه این چیزها میخواد به زودی از هم بپاشه و تغییر کنه. خیلی زود قراره که اتفاق وحشتناک برای مگن بیفته. قبل از اینکه مگن توی اون جاده ناپدید بشه، مثل همه داشت از جشن‌های 4 جولای لذت می‌برد، بی‌خبر از اینکه فقط چند ساعت بعد قرار زندگیش برای همیشه زیر و رو بشه. و ببینید همین موضوعی که کیس رو خیلی ترسناک میکنه، اینکه یک شب شاد چطور میتونه suddenly تبدیل بشه به یک نایتمر خیلی بزرگ بدون اینکه خود آدم اصلا توش دخالتی داشته باشه. پدر مگن خبر
خبر تصادف و ناپدید شدن مگن رو به صورت تلفنی نشنید، بلکه 2 کارآگاه مستقیم اومدن دم خونه‌شون و بهش این خبر رو دادن. کارآگاه‌ها مجبور بودن دونه بدونه چیزهایی که سر صحنه پیدا کردن رو به پدر مگن بگن و این خیلی سخت بود. چیزهایی که پیدا کرده بودن دلخراش بود، ولی خب باید گفتن ماشین دخترت وسط خیابون رها شده، بدنه ماشینش پر از گلوله بود، تو ماشینش پر از خون بود، ماشین هنوز روشن بود و از مگن هیچ خبری نبود. قلب پدر مگن اون لحظه یهو ریخت، چون پلیس ها داشتن راجع به مگن صحبت میکردن. دختر همیشه مسئولیت پذیرش، دختر همیشه قابل اعتمادش، دختری که هیچ وقت خانواده‌اش رو نگران نکرده بود، دختری که همه دوستش داشتن. چرا باید یه نفر بهش آسیب بزنه؟ و از اون موقع‌هایی شده بود که یک عالمه سوال توی ذهن پدر مگن اومده بود. از اون موقع‌هایی که ما کلی سوال برامون به وجود میاد و دنبال جواب‌های منطقی هستیم تا بتونیم بار وحشتناک اون اتفاق رو برای خودمون سبک‌تر کنیم. مادر مگن هم وقتی این خبر رو شنید خیلی حالش بد شد، در حدی که حالت تهوع گرفت. یک شاک کامل بود براش. اون هم به پلیس‌ها همین حرفا میزنه، اون هم مادرش هم به پلیس‌ها میگه که مگن خیلی مسئولیت پذیر بود، مگن خیلی دوست داشتنی بود، مگن هیچ کسی رو تو زندگیش نداشت که ازش بدش بیاد. و تازه اونجا بود که تمام اطرافیانش فهمیدن چرا ما اینقدر بهش زنگ میزدیم گوشیش رو جواب نمیداد. در واقع اونا از شب قبل نگران مگن شده بودن، چون همیشه وقتی مثلا میرسید خونه یا جایی میخواست بره خبر میداد و این بارش خبری نداده بود. ببینید مگن یه جوری بود که حتی 1 ساعت بیخبری هم ازش عجیب بود واسه اطرافیانش. یکی از دوستای خیلی صمیمی مگن لنزی بود. لنزی هم وقتی اون روز صبح از خواب پا شده بود و هیچ خبری از مگن نداشت، نگرانی شدیدی اومده بود سراغش. شب قبلش مگن جوابش رو نداده بود. صبحش بیدار میشه، اولین کاری که میکنه چشش رو باز نکرده گوشیشو چک میکنه با کلی امید که شاید تماس یا تکسی از مگن داشته باشه، اما خب باز میبینه هیچ خبری از مگن نیست. کارآگاه‌ها میفهمن مگن روابط خیلی صمیمی با دوستا و دور و بریاش داشته. پس اولین کاری که انجام میدن این بود که وارد همون دایره دوستاش بشن، برن با دوستای مگن صحبت کنن و با کنار هم گذاشتن همه چیز شاید بتونن یک خط زمانی درستی در بیارن، شاید بفهمن مگن کجاست، بفهمن آخرین لحظه های زندگیش چجوری گذشته. ببینید در واقع دایره دوستای مگن خیلی بزرگ نبود، دایره دوستاش مشخص بود، تعداد دوستاش کم نبود، اونقدر هم زیاد نبود و همون تعداد دوستی که داشت خیلی باهاشون صمیمی بود. دوستای مگن نمیتونستن مظنون باشن. اولا اینکه همشون الیبای داشتن، دوما همشون رفقای قدیمی و مطمئن بودن، یعنی جزو دوستایی بودن که واقعا خانواده مگن به سرشون قسم میخوردن. کارآگاه‌ها فهمیدن که مگن شب قبل با لنزی بوده، پس اول از همه میرن سراغ لنزی. حالا ریاکشن لنزی هم بماند که وقتی این خبر رو بهش میدن جیغ میزنه، خیلی حالش بد میشه و با کارآگاه‌ها کلی همکاری میکنه، چون بهشون میگه که من هر کاری از دستم برمیاد میکنم فقط برای اینکه مگن پیدا شه. لنزی میدونست که هر لحظه مهمه. لنزی شروع میکنه به تعریف کردن کل روزشون و ما هم بریم از زبون لنزی کل روزشون رو با هم بررسی کنیم. 4 جولای روزه. خب ما گفتیم یک تعطیلی عمومی بود. چه فصلی؟ فصل تابستون. هوا گرم، صاف، همه جا پر از شادی، همه دارن میزنن میرقصن، جشن گرفتن و مگن قرار بود از صبح تا بعد از ظهر رو توی خانواده لنزی بگذرونه، پیش پدر و مادرش، پیش اقوام لنزی. یه باربیکیوی ساده توی حیاط داشتن، یک مراسم دور همی کوچیکی، چند تا از اقوام لنزی اومده بودن و یک جمع صمیمی و خانوادگی بود. از لنزی میپرسن مگن چی پوشیده بود و این مهمه. لنزی دقیق یادش بود لباسهای مگن چیه. میگه یک شلوار سفید پاش بود، یک تیشرت جذب سبز تنش بود، صندل پاش کرده بود، حالا صندلی یا دمپایی، یک کت سبز تیره داشت با آسترهای نارنجی، یک کیف سفید و آبی و یک انگشتری که مادرش بهش هدیه داده بود و چون خیلی براش عزیز بود این انگشتر همیشه دست مگن بود. این جزئیات رو به خاطر بسپارید چون باهاشون کار داریم. همه چیز اون روز عادی بود و خونه لنزی برای مگن مثل خونه دومش بود. اونقدر احساس راحتی داشت با خانواده لنزی که حتی در نمیزد بره تو. حالا نمیدونم کلید داشت یا نه، ولی اصلا تعارف یعنی نداشت، انقدر راحت بود با خانواده لنزی. دور هم نهار خوردن، بعد این 2 دوست نشستن تو باغ با هم حرف زدن، درباره سفر فردایی که لنزی داشت صحبت کردن، شوخی میکردن، همو دست مینداختن. یک روز کامل
کاملا نرمال و خوب و شاد. کارآگاه‌ها به لنزی میگن آیا چیز مهم دیگه ای از اون روز بود که الان بخوای به ما بگی و بعدها به ما کمک کنه، بعدها به دردمون بخوره؟ لنزی یه ذره فکر میکنه و میگه آره یه چیز دیگه. میگن اون روز پریود بود و کارآگاه‌ها داشتن تمام اینا رو سریع یادداشت میکردن، چون توی کیس‌های جنایی گاهی اوقات کوچکترین دیتیلز میتونه بزرگترین کمک باشه، میتونه اون پرونده رو حل کنه. لنزی میگه به خاطر پریود بودنش یک شورتی میپوشه، شورت راحتی، شورت ساده سفید. و از کجا همین جزئیات رو یادش بود؟ چون وقتی که با هم نشسته بودن میگن پریود میشه، خونریزی شروع میشه، پس میده به شلوارش و از لنزی شورت میگیره. این شورت یک شورت ساده ای بود که پد بهداشتی روش راحت جاشه و همونطوری که گفتم جزئیات این پرونده مهمه. این دو تا رفیق برای شب برنامه داشتن و نمیخواستن کل شب رو پیش خانواده‌شون بمونن. قرار بود برن مهمونی خونه یکی از دوستاشون که یه حالت خونه ویلایی بود دم ساحل. حدود 45 دقیقه با اونجا فاصله داشتن. خب یه ذره زیاده ولی قطعا ارزشش رو داشت. مهمونی توی خونه‌های ساحلی بزرگ همیشه از اون مهمونی‌های جذابن، مخصوصا برای جوونا. این رو هم بهتون بگم دلیل اینکه میگن ماشین کرایه‌ای گرفته بود این بود که ماشین اصلیش اون هفته رفته بود سرویس سنتر. خب وقتی رسیدن به مهمونی خیلی شلوغ نبود، حدود 10 نفر بودن. فضای مهمونی گرم بود، همه میگفتن، میخندیدن، مشروب میخوردن، میرقصیدن. توی اون مهمونی یک پسری بود به اسم جان که اتفاقا همین جان بود که مهمونی رو گرفته بود و جان بیش از حد مشروب خورده بود. توی اون عالم مستی از میگن خوشش میاد و یکی از دوستای میگن رو میکشه کنار و بهش میگه که میشه منو با میگن آشنا کنی. اما جان تایپ میگن نبود. با این حال میگن خیلی مؤدبانه و محترم باهاش برخورد میکنه. کارآگاه‌ها اینجا حرف لنزی رو قطع میکنن و میگن که دلیلی داشت که میگن از جان خوشش نمیومد. مثلا آیا رد فلگز توی رفتار جان دیده بود؟ آیا جان گذشته بدی داشته و میگن ازش با خبر بوده؟ لنزی میگه نه، جان هیچ کدوم از اینا نبود، اما میگن استانداردهای بالایی برای توی رابطه رفتن با آدم‌ها داشت. میگن اهل رابطه‌های گذرا و وان نایت نبود. لنزی میگه من کاملا شخصیت جان رو میشناختم و میدونستم از این پسراییه که دنبال یه شب عشق و حاله. دقیقاً برعکس میگن. و خب میگن اصلا همچین شخصیتی نداشت. برای همین به جان گفته بودش که ببین ول کن، میگن تو رو قبول نمیکنه. میگن اهل روابط چند ساعته نیست. اما جان شروع میکنه به پافشاری کردن با امید اینکه شاید نظر میگن عوض شه. لنزی اینجا یک حالت محافظ پیدا میکنه، یعنی یه حس دفاعی به خودش میگیره، چون که میگن خیلی زن با شخصیت و مهربونی بود و هیچ وقت روش نمیشد به نفر یهو بگه مثلا چه میدونم برو گم شو، تو به من نمیخوری یا هر حرف دیگه ای. برو گم شو رو از این نظر میگم که طرف وقتی حتی خیلی هم مزاحمش میشد اینجوری بهش جواب نمیداد، خجالت میکشید، روش نمیشد. برای همین لنزی خیلی جدی‌تر تو روی جان وایساد و گفت ببین فکر میگن رو از سرت بیرون کن. بعد از این مکالمه جان رفت اونور، میگن و دوستاش هم رفتن یه ور دیگه. همه داشتن از مهمونیشون لذت می‌بردن و واقعا هم همه چیز عالی پیش رفت. آتیش‌بازی تموم میشه، دور و بر ساعت 1:30 شب شده الان و همه کم کم پا شدن که برن و مهمونی رو تموم کنن. اما میگن و لنزی هنوز سر حال بودن و هنوز دلشون میخواست که نرن خونه. پس تصمیم میگیرن برن خونه 2 تا از دوستاشون که پسر بودن و یه ذره اونجا گپ بزنن، بگن، بخندن، نوشیدنی، غذای چیزی بخورن و بعد برن خونه. این کارو هم میکنن تا حدود ساعت 2 خونه اون 2 تا رفیق پسرشون بودن. یکم با هم غذا میخورن. هر دوی این دخترا رو اون 2 تا پسر میرسونن خونه لنزی، به خاطر اینکه ماشین میگن هم خونه لنزی پارک بود دیگه. و وقتی که میرسن خونه لنزی به میگن میگه که بیا شب بخواب پیش ما، چون ببینید الان دیگه شده بود نزدیکای 3 صبح. اما میگن میگه که نه، من میخوام برم خونه خودم، چون فردا باید برم سر کار. اگر که از خونه خودم برم سر کار راحت ترم و اون حسی که میدونید بعد از کلی خوشگذرانی آدم دلش تخت خودشو میخواد. خب تا اینجا همه اطرافیان میگن فکر میکردن احتمالاً یک روانی غریبه سر راهش سبز شده و میگن رو گرفته. اما کارآگاه‌ها انقدر مطمئن نبودن. اولین نفری که مشکوک به نظر میرسید همون جان بود. همون پسری که خیلی پوشی بود، خیلی زیاد اصرار داشت که با میگن دوست شه، زیادی دنبال میگن بود. جان میدونست آدرس خونه میگن کجاست، میدونست که میگن رفته خونه لنزی، میدونست که از لنزی تا خونه خودش چه مسیری رو باید بره، خیلی راحت میتونست دنبالش کنه. برای همین سری رفتن سراغ جان و جان همون اول اعتراف میکنه که آره من از میگن خیلی خوشم اومده بود و حتی دلم میخواست که بیشتر بشناسمش، اما من اون شب از خونم بیرون نرفتم. وقتی مهمونی تموم شد و همه رفتن خونه‌شون، من تو
خونه بودم و جان هم الیبای داشت به خاطر اینکه چند تا از دوستاش مونده بودن پیشش و اونا هم تاکید کردن که بله جان خونه بوده. تایید کردن نه تاکید. البته تاکید هم میشه نه؟ نمیدونم، من این دوتا رو همیشه با هم قاطی میکنم. anyways جان الیبای داشت و نمیتونست مظنون باشه. شاید جان از این پسرای شنبولی بلایی بودش که وقتی یک کوچولو مشروب میخورد از خودش غافل میشد و دلش میخواست با همه دوست شه، حد خودش رو فراموش میکرد، اما قاتل نبود. و ببینید تمام این صحبت های پلیس ها داره توی همون روزی که مگن گم شده اتفاق میفته. در واقع مگن نصف شب ناپدید شده بود که تاریخ 5 جولای شده بود دیگه، چون از 12 شب گذشته بود و الان صبح شده، هوا روشن شده. پلیس ها تمام این سوال ها رو از دوستای مگن، از جان تو همون روز پرسیدن و پلیس و کلی داوطلب دیگه جمع شدن و دارن همه جا رو جستجو میکنن که بتونن مگن رو پیدا کنن. یعنی الان هنوز 24 ساعت هم از مفقودی مگن نگذشته. زمین های اطراف رو گشتن، جاده ها رو، حاشیه ها رو، اما هیچ سر و نخی پیدا نکردن. K9 یونیت آوردن یا همون سگای جستجوگر و یکی از سگا بوی مگن رو گرفت از همون صندلش که جا مونده بود و این رو شروع کرد به دنبال کردن. اما یه اتفاق عجیبی افتاد. یهو وای میسه. کجا؟ همون جایی که ماشین مگن بود. بعد بچه یه ذره گیج میشه، یه حالتی که بو رفت، بو قطع شد. این سگ هیچ نشونه‌ای به مربیش نمیداد که بو کدوم ور داره میره. یه حالتی که واقعا بو محو شده. همین باعث شد پلیس به این نتیجه برسه که احتمالاً مگن مستقیم از صندلی راننده کشیده شده بیرون و سوار یه ماشین دیگه کردن و بردنش. مخصوصاً که روی بدنه ماشینش هم یک رد خط کشیدگی دیده میشد. با کنار گذاشتن همه سرنخ‌ها به نظر میرسید که یک نفر سعی کرده بود مگن رو بزنه کنار، اما مگن مقاومت کرده. برای همین مهاجم تا اونجایی پیش رفته که به ماشین مگن شلیک کنه، به سمت مگن شلیک کنه که بتونه نگهش داره و این خیلی افراطیه. کاراگاه‌ها وقتی پوکه ها رو بررسی کردن متوجه شدن که این پوکه ها رنگشون سبزه و این رنگ سبز رو قبلا متوجه نشده بودن و الان متوجه شدن و خیلی مهمه. نزدیک تیکه های شیشه شکسته ماشین یک میله فلزی پیدا کردن. اول نمیدونستن چیه، فکر کردن مثلا آتشخاله، اما وقتی این میله رو بک کردن و به عنوان اویدنس بردن که بررسیش کنن، فهمیدن که این میله تمیز کننده تفنگه، از اون میله هایی که داخل جعبه اسلحه یا خود تفنگ پیدا میشه. و دقت کنید این چیزی نیست که همینجوری رندم روی زمین بیفته. پس الان پلیس میتونست با توجه به پوکه و میله حدس بزنه که به احتمال زیاد این تفنگ AK-47 بوده. این اسلحه توی دسته اسالت رایفلز قرار میگیره یا همون تفنگ‌های جنگی. تفنگ‌هایی که برای جنگ و سولجرز طراحی شدن، نه یک کلت ساده. ببینید ما داریم از یک تفنگ بزرگ صحبت می‌کنیم، یک اسلحه‌ای که برای سرعت و دقت ساخته شده. حتی خیلی‌ها برای شکار ازش استفاده می‌کنن. الان دیگه کاملا مشخصه که مگن شکار شده، با قصد، با دقت و با خشونت. یه چیز دیگر رو هم کاراگاه‌ها فهمیدن، اونم این که این طرف حساب ما یک شخص امتر نیست و احتمال خیلی زیاد قبلا هم همین کار رو کرده. همچنان دارن جستجو میکنن، هلیکوپترها دارن همه جا حرکت میکنن، با تکنولوژی اینفرارد دنبال مگن یا هر نشونه‌ای ازش میگردن. در واقع دنبال گرمای بدن هستن، اما چیزی پیدا نمیکنن. ولی چند دقیقه بعد یک چیز دیگه ای کشف میشه. خودروی اجاره‌ای مگن به یک ایونت دیتا ریکوردر مجهز بود. این سیستم چیه؟ همون سیستم ثبت داده های تصادفه، مثل جعبه سیاهه ولی برای ماشین. سرعت، مسافت، مدت زمان حرکت یا توقف رو ضبط میکنه. این سیستم در اصل برای شرکت های ایربگ، خودروسازها و حتی آژانس های اجاره خودرو نصب میشه، به خاطر اینکه بتونن رفتار راننده و اتفاقات رو ثبت کنن. وقتی که این داده ها رو بررسی میکنن متوجه میشن که 5 ثانیه قبل از لحظه برخورد ماشین به جدول سر خروجی توقف کرده و احتمالاً کجا بوده؟ پشت همون چراغ قرمز. بعد یهو یکی که خب خود مگنه پاشو تا ته گذاشته رو پدال گاز و گاز داده و رفته، چون ماشین با سرعت خیلی زیادی حرکت کرده بود. یه حالتی که آدم انگار بخواد 0 تا 100 ماشین رو بگیره. اینجوری ماشین با اسپید رفته جلو. خب ماشین با سرعت تمام رفته جلو، اما خیلی زود راننده کنترلش رو از دست داده و از جاده خارج شده و رفته تو جدول. این رفتار نشون میده که مگن وحشت زده بود. obviously وحشت زده هم باید می بود. با اون گلوله بارونی که به سمتش داشت شلیک میشد، معلومه هر کس دیگه بود وحشت میکرد. و الان دیگه پلیسا 100% مطمئن شدن که مگن سعی داشته فرار کنه.
کلی هم پوکه پیدا کرده بودن توی کرایم سین دیگه. سوراخ گلوله ها هم درست توی شیشه جلوی راننده وجود داشتن، دقیقاً کجا جایی که سر مگن قرار می گرفت. یه سری گلوله هم که اطراف ماشین بودن. برای اینکه بتونن اطلاعات بیشتری کسب کنن باید متخصص بازسازی صحنه و بالستیک می اومد وسط. یک سرهنگی اومد و با دقت شروع میکنه همه چیز رو بررسی کردن. همه چیز رو اندازه‌گیری میکنه، محاسبه میکنه و وقتی میگم همه چیز یعنی همه چیز، مثل محل دقیق شیشه ها که خورد شدن، مدل خورد شدن شیشه ها، پوکه ها، تیکه های گلوله و حتی صندلی مگن، اینکه تو چه حالتی قرار داشت، چقدر خون از دست داده بود. صندل مگن رو هم بررسی میکنن. میفهمن که صندلش حدود 1 متر عقب‌تر از در راننده پیدا شده بود و دقیقاً همون اطراف بود که اون میله تمیز کننده اسلحه رو هم پیدا کرده بودن. بعد با استفاده از تکنولوژی لیزر مسیر تک تک گلوله ها رو مشخص کردن. نمیدونم چجوری میتونم این تکو براتون توضیح بدم، عکساشو میذارم. این تکنولوژی خیلی پیشرفته بود برای زمان و سال 2001. با پرتوهای قرمز لیزر نشون میدادن که گلوله ها دقیقاً از چه زوایایی و چه ارتفاعی وارد شدن به ماشین یا به مگن. و وقتی که آدم به این فکر میکنه که مگن توی اون ماشین نشسته بوده و گلوله ها یکی یکی از کنار بدنش رد میشدن، واقعا موضوع رو ترسناک میکنه. با توجه به رد خون کاملا مشخص بود که حداقل یکی از گلوله ها به شکم یا قفسه سینه‌اش برخورد کرده. بعد کارآگاه ها اومدن تمام این داده ها رو وارد کامپیوتر کردن و با یک نرم افزاری بازسازیش کردن. تمام اون حوادث رو، تمام اون چند ثانیه و لحظاتی که مگن گذرونده بود، یه حالت انیمیشن طور درست کردن و توی اون انیمیشن، توی اون بازسازی اینو درآوردن که 2 تا از گلوله ها از شیشه جلوی راننده رد شده و فقط چند سانتی متر با سر مگن فاصله داشتن. یعنی اگر مگن چند سانتی متر سرش اینورتر یا اونورتر بود، مستقیم گلوله ها به سرش می‌خوردن. یه گلوله به سمت چپ صندلی مگن خورده بود، یکی به کاپوت خورده بود، چند تا هم به اطراف ماشین. بر اساس همون بازسازی ها متوجه شدن گلوله‌ای که به سمت شاگرد خورده بوده اولین تیر بوده. مجدد با این بازسازی متخصصا فهمیدن که ماشین مهاجم احتمال زیاد از سمت راننده به ماشین مگن کوبیده تا هولش بده بیرون از جاده. وقتی که جواب نگرفته، وقتی دیده نمیتونه مگن رو منحرف کنه، رفته سمت شاگرد و شروع کرده به تیراندازی، به خاطر اینکه مجبورش کنه وایسه، اما مگن همچنان داشته رانندگی میکرده. بعد مهاجم اسپید گرفته و از مگن جلو زده. احتمالاً مگن اون لحظه داشته به خودش فکر میکرده که فقط یک آدم دیوانه است، یک مورد عصبانیت جاده‌ایه و خیلی زود تموم میشه. ولی محاسبات نشون داد مهاجم حدود 18 متر جلوتر از چراغ قرمزی که مگن وایساده بود توقف میکنه. درست 5 ثانیه قبل از تصادف بلک باکس ماشین ثبت میکنه که 4 تا تیر شلیک شده. تیرانداز پیاده شده، به سمت ماشین مگن نزدیک شده، مستقیم به شیشه جلوی راننده شلیک کرده، اما تیرش خطا رفته. مگن با وحشت پاشو روی گاز گذاشته، ماشین به جلو پرت شده، اما همون لحظه وقتی از کنار تیرانداز رد شده، یه گلوله به در سمت راننده خورده و همون گلوله بوده که به بدن مگن اصابت کرده. رد خونی که داخل ماشین وجود داشت نشون میداد که مگن بعد از تیر خوردن به جلو روی کنسول خم شده. احتمالاً سعی داشته که کیفش رو برداره، از توی کیفش گوشیش رو برداره، حتی گوشیش رو هم میداره، اما احتمالاً چون دستش خونی بوده، گوشی از دستش لیز خورده یا حالا توی موقعیت درستی نبوده، گوشی از دستش رها شده و افتاده کف ماشین. کجا؟ جلوی صندلی شاگرد، همونجا که پلیسا هم اول همه اون گوشیه رو پیدا کردن. برای همین هم گوشیش خونی بود، هم زیپ کیفش، حتی روی قفل کمربند ایمنیش هم خونی بود. یعنی مگن تلاش کرده که کمربندش رو باز کنه، از ماشین پیاده شه، اما متاسفانه موفق نشده. متاسفانه با توجه به اینکه شیشه ماشین مگن خورد شده بود، مهاجم خیلی راحت تونسته در ماشین رو باز کنه، مگن رو بکشه بیرون و ببره. الان پلیس ها میفهمن چرا هیچ رد خونی روی زمین نبود. و این صحنه‌ای که داریم توصیف میکنیم واقعا ترسناکه. بچه‌ها یه ذره بهش فکر کنین. همه چیز خیلی یهویی، خیلی بیرحمانه، خیلی ناگهانی اتفاق افتاده. و خب ما از یک صحنه اکشن فیلم صحبت نمی‌کنیم، ما داریم از یک اتفاق واقعی حرف میزنیم. اینه که ترسناکش میکنه. اینکه یک نفر واقعا اون لحظه ها رو زندگی کرده. خب خبر این که به یک دانشجوی کالج، یک زن جوون با یک AK-47 وسط خیابون بهش حمله شده و بعدم دزدیدنش و هیچ کس نمیدونه کجاست، مثل بمب تو شهر میترکه. تیتر همه خبرها این اتفاقی بود که برای مگن افتاده بود و یک آشوبی داشت به پا میشد، چون همه میخواستن بفهمن چی شده، چه اتفاقی افتاده، مگن کی بوده، کی به مگن حمله کرده. و یه چیزی که یه ذره مردم رو ترسونده بود این بود که این مهاجم هنوز آزاد
آزاده. مهاجمی که با تفنگ جنگی رفته به یه نفر شلیک کرده خیلی خطرناکه و الان آزاده و تو شهر داره میچرخه. همه میدونستن بین 24 تا 72 ساعت اول مفقودی مگن حیاتی ترین لحظه هاست. احتمال اینکه اگر تو این بازه زمانی پیدا نشه بعدش مرده خیلی میره بالا. و این 24 ساعت تا 72 ساعت هم داشتن خیلی بیرحمانه میگذشتن، یعنی اصلا ساعت انگار رو دور تند بود. مامورها ایست بازرسی میذارن، راننده ها رو نگه میدارن، دونه دونه ماشین ها رو میگردن، درایور لایسنس ها رو چک میکنن، سوال میپرسن به امید اینکه حالا یا اون شخص مهاجم رو پیدا کنن یا شاید کسی چیزی دیده باشه، چیزی بتونه بگه و به تحقیقاتشون کمک کنه. اتفاقا میتونن از یه سری یا خبرهایی هم جمع کنن. حدود 8 نفر، حداقل 8 نفر بگم بهتره، توی اون ساعت اولیه 5 صبح یه چیزایی دیده بودن. هر کدوم روایت‌های متفاوتی داشتن، ولی خب متاسفانه هیچ کدومشون کاملا توقف نکرده بودن که ببینن چی شده. یعنی مثلا اندازه اون نگهبانی که ما اول پرونده ازش صحبت کردیم که ماشین رو پیدا کرد و به 911 زنگ زد نگاه کنن. حالا من از این 8 9 تا روایت فقط 2 تاشو میخوام مهمتریناشو بهتون بگم. یکی از شاهدا میگه که من 5 دقیقه به 4 صبح ماشین رو دیدم، دقیقاً قبل از اینکه اون نگهبان امنیتی بره سر صحنه و به 911 زنگ بزنه. و این شاهد رد شده بود، دیده که یه ماشین وسط جاده است، در بازه، با خودش همون فکر رو کرده که اون نگهبان اول فکر کرده بود. فکر کرده که راننده مست بوده، خورده به جدول، بعدم فرار کرده. یه شاهد دیگه ساعت 5 دقیقه به 3 صبح اونجا حضور داشته و یه چیزایی دیده و این شاهد مهمتره. این شاهد ماشین رو دیده، کنار جاده نگه داشته، از ماشینش پیاده شده ببینه که آیا کسی داخل ماشین آسیب دیده یا نه، که خب obviously کسی رو توی ماشین نمیبینه، اما یک صندل وسط جاده دیده بود. حتی میبینه که شیشه های ماشین بعضی جاها شکسته، ولی مثل بقیه شاهدها فکر میکنه یک راننده مست بوده، خورده به جدول و بعدم از ترس صحنه رو ترک کرده. به علاوه اینکه فراموش نکنیم شب بوده، هوا تاریک بوده و این شاهدها هیچ کدوم جای تیر رو روی ماشین دقت نکردن و ندیدن. خب پس این شاهد هم رفت. نتیجهش چی میشه؟ هیچ کس اون شب این اتفاق رو گزارش نداده بود. شاید اگر یک نفر از اونایی که زودتر از اون نگهبان رسیده بودن سر صحنه این اتفاق رو گزارش میدادن، پلیس میتونست خیلی سریعتر به مگن برسه. ممکن بود تو خیابون بتونن شخص مهاجم رو پیدا کنن در حالی که داره مگن رو میبره. حالا الان شاید به خودتون فکر کنید اگر ما بودیم 100% گزارش میدادیم، چون بالاخره میدونید ما همش داریم ترو کرایم میبینیم دیگه. اما واقعیت اینه همونطوری که اشاره کردم واقعا هوا تاریک بود و هیچ کس جای گلوله ها رو ندیده بود. و چون اون شب 4 جولای بود، خیلی ها مست بودن و تصادف زیاد اتفاق میافتاد، بلا استثنا به خودشون فکر کرده بودن خب یه راننده مست کوبیده به جا فرار کرده. چهره مگن رو همه جا پخش میکنن، توی دونه دونه اخبارها، روی پوسترها سرتاسر شهر و حتی یک خط تلفن ویژه درست میکنن برای هر کسی که اطلاعات خاص و ویژه‌ای داره در رابطه با مگن و میتونه به پلیس بگه. این خط مدام زنگ میخورد ولی هیچ اطلاعات مفیدی به پلیس داده نشده بود و این خیلی برای پلیس ناامید کننده بود. پلیس نمیدونست دنبال کی باید بگرده. باید دنبال یک روحی میگشت، یک شبحی که اومده مگن رو دزدیده برده. مظنون نداشتن برای پلیس ها خیلی بدتر از اینه که مظنون رو داشته باشن و حالا طرف براشون بازی در بیاره یا دروغ بگه یا حرص های دیگه ای که مجرمین بعد از اینکه گیر میافتن میدن. ساعت ها میگذره، تبدیل میشه به روزها و هنوز هیچ جواب قطعی برای خانواده مگن و پلیس وجود نداشت. و خانواده مگن این مدلی بودن که هر تلفنی که زنگ می‌خورد با استرس میپریدن تا جواب بدن. هر خبری که میشنیدن براشون عذاب آور بود. حال پدر مگن این وسط خیلی بد بود. خیلی تلاش میکرد که به پلیس کمک کنه، از اون طرف بین زندگی نرمال خودش، خانواده‌اش و همینطور اتفاقی که برای مگن افتاده یک تعادلی برقرار کنه. اما تعادل برقرار کردن توی چنین شرایطی بین دو تا دنیا واقعا سخته. حساب کنید در این طرف پدرش دنبال مگن بود در کنار پلیس ها، از یه طرف دیگه باید از بچه‌های خودش مراقبت میکرد و الان بچه‌هاش اونقدری بزرگ شده بودن که ترس رو بفهمن، که بفهمن یک اتفاقی تو خونه ما افتاده، که نبود خواهرشون مگن رو حس کنن. اما خب اونقدر هم سنشون زیاد نبود که پدرشون بتونه بهشون بگه که مگن یک اتفاقی براش افتاده، مگن دزدیده شده، مگن معلوم نیست کجاست، یا اینکه شاید هیچ وقت مگن به خونه برنگرده. و این خیلی شرایط سختیه. این بچه‌ها هر شب سوالایی از پدرشون میپرسیدن که پدر مگن هیچ جوابی براشون نداشت. میپرسیدن خواهرمون کجاست، کی برمیگرده؟ و ببینید همه دارن به پدر مگن به چشم یک تکیه‌گاه نگاه میکنن و این آدم داره تمام تلاشش رو میکنه که قوی بمونه در حالی که واقعا از درون شکسته.
خیلی تلاش میکرد که امید خودش رو نگه داره. یک سره به خودش تلقین میکرد که من مطمئنم مگن زنده است، من مطمئنم مگن به ما زنده برمیگرده. اما یه وقتا هم وای میستاد و یک ترسی میومد سراغش، یک واقعیتی که نمیتونست خودش رو گول بزنه، چون دخترش ساده از در خونه یه روز نرفته بود بیرون و دیگه برنگرده. مفقودی مگن با بقیه مفقودی هایی که ما تو کیس ها تعریف کردیم فرق میکنه. مفقودیش خطرناک اتفاق افتاده، خشن اتفاق افتاده، هدف تیراندازی یک نفر قرار گرفته و این اصلا مفقودی ساده ای نیست. یعنی بعد از این اتفاق ها ناپدید شده و همین شلیک شدن به دخترش پدرش رو برده بود به دوران قدیم تر. پدر مگن سالهای پیش وقتی که یک گروهبانی بود توی جنگ ویتنام، بارها صدای وحشتناک همون اسلحه‌ای که الان باهاش به دخترش شلیک شده رو شنیده بود و صدای اون اسلحه همیشه تو ذهنش مونده بود و براش یادآور روزهای خیلی خیلی سخت و بد و جنگ بود دیگه. کلا جنگ چیش خوبه. و اون موقع پدر مگن 20 سالش بود، همسن الان مگن که مفقود شده. خیلی عجیبه. یادش میومد که رو خاک دراز کشیده، صدای گلوله ها بالای سرش شنیده میشه و تمام مدت داشت دعا میکرد که somehow زنده بمونم. حالا بعد از دهه‌ها بعد از اینکه اون دوران تموم شده و گذشته، همون صدای وحشتناک دوباره توی ذهنش داره میپیچه. اما این بار نه به خاطر اینکه خودش داخل جنگ یا اتفاقی برای خودش افتاده، بلکه به این دلیل که دخترش تنهایی با اون صداهای شلیک روبرو شده. هر چقدرم تلاش میکرد که این تصاویر رو از ذهنش پاک کنه نمیتونست. دوباره این افکار میومد سراغش. فکر این که مگن تو ماشینش اون موقع شب تنها گیر کرده، در حالی که گلوله ها همینطوری دارن به ماشینش میخورن و شیشه های ماشینش رو خورد کردن. و خب اگر درگیر PTSD بعد از جنگ باشید، الان این تجربه تلخ پدر مگن رو میتونید خیلی بهتر و بیشتر درک کنید. و بچه‌ها این بخش از کیس خیلی برای من دردناک بود، چون سخته که ما قبول کنیم و بفهمیم که ما نمیتونیم همیشه از کسایی که دوستشون داریم محافظت کنیم. زندگی خیلی غیر قابل پیش بینیه و پذیرفتن این واقعیت واقعا سخته، اونم در حالی که شما چشم به راه عزیزتی. از طرف دیگه فشار رسانه ها داشت همه چیز رو سنگین تر میکرد. تماس های خبرنگارها واقعا بی‌وقفه بود. یک سره به خانواده مگن زنگ میزدن یا جلو در خونهشون ظاهر میشدن و متاسفانه خانواده قربانی ها توی چنین اتفاقهایی نمیتونن یه گوشه بشینن و سوگواری کنن یا ناراحت باشن. در واقع اونا تبدیل میشن به یک پابلیک شو. همه دربارشون حرف میزنن، وقتی میبیننشون کلی سوال دارن که بپرسن. مردم گاسیپ میکنن، یک کلاغ چل کلاغ میشه و یه حالتیه که آدم‌ها بعضی وقتا فراموش میکنن که بابا پشت هر داستان وحشتناکی افرادی هستن که واقعا دارن این لحظه ها رو زندگی میکنن، مثل خانواده مگن. درسته الان از مگن خبری نیست، ولی خانواده‌اش که زنده ان و دارن زندگی میکنن. از اون طرف کاراگاه‌ها دست از تلاش بر نداشته بودن. ولی خب یک واقعیتی وجود داره، این کیس پر از ابهامه. بزرگترین ابهامش این که کی و چرا مگن رو مورد هدف قرار داده. پلیس ها تمام جنبه های زندگی مگن رو بررسی میکنن، دوستی ها، روابطش، فعالیت های دانشگاهش، عادت های روزانش، اما هیچ چیز غیر عادی پیدا نشد. مگن نه درگیر رفتارهای پرخطر بود، نه دوست پسر حسود داشت، نه اکسی داشت و نه حتی انمی. هیچ کسی تو زندگیش نبود که اختلاف نظر داشته باشه با مگن، در حدی که مثلا بخواد اینجوری بهش آسیب برسونه. مگن فقط یک دانشجوی سخت کوش بود که داشت گلزش رو دنبال میکرد، نیمه وقت کار میکرد و سامر رو کنار دوستاش میگذروند. یک عالمه هم تماس و گزارش دست پلیس رسیده بود، یعنی پلیس داشت زیر کوه این گزارش ها خفه میشد، ولی هیچ کدومش یوزفول نبود تا یه دونه از این تماس‌ها که توجه پلیس رو جلب میکنه. یک شخص ناشناسی یک چیزی به پلیس میگه همون شبی که مگن ناپدید شده، من یک کسی رو دیدم که شبیه به مگن بود و یک مردی داشت این زن رو مینداخت تو صندوق عقب ماشینش، یه ماشین زرشکی رنگ. بعد کجا؟ تو کوههای منطقه‌ای که شهرت ترسناکی داشتن. سالها بود اون منطقه به عنوان محل رها کردن قربانی‌های قتل شناخته میشد. خیلی سریع پلیس از مردم خواست اگه کسی اون شب ماشینی با اون مشخصات و رنگ دیده، بیاد و به ما اطلاع بده. حتی گروه‌های جستجو به اون کوه‌ها میفرستن، بوته‌ها، دره‌ها، همه جا رو زیر و رو میکنن. اما بعد از چند روز متوجه میشن که اون سرنخ هیچ ربطی به مگن نداشته. خب این خبر خیلی بد بود، چون دوباره انگار پلیسا برگشته بودن سر نقطه اولشون.
میگن هنوز پیدا نشده. هر ثانیه‌ای که میگذره بیشتر و بیشتر حل کردن این کیس رو سخت میکنه برای پلیس ها و اگر تا چند روز دیگه پیدا نشه کیسش دیگه کم کم میره جزو کولد کیسز. پلیس میبینه اینجوری فایده نداره، ما باید یک مسیر جدیدی رو انتخاب کنیم. میگن که اگر واقعا این یک حمله تصادفی نبود چی؟ جدیدترین تغییری که تو زندگی میگن وجود داشت همون سر کارش بود، همون شرکتی که داشت کار میکرد که 21 می اونجا استخدام شده بود. میگن دستیار خرید توی بخش تولید یک فروشگاه بود. پس پلیس تحقیقاتشو میکشونه به محل کار میگن. میرن تو آفیسش، ایمیلاشو بررسی میکنن، چیزهای ریزی رو بررسی میکنن که شاید تو نگاه اول خیلی بی اهمیت بیاد، اما خب کارآگاه‌ها دنبال هر دیتیلزی هستن. و یک چیز ناراحت کننده توی بخش تحقیقاتشون یک برچسبی بود که میگن نوشته بود، یک ریمایندی بود برای فرداش که میاد سر کار. ریمایند برای اینکه مثلا یک کار ساده رو انجام بده، در حالی که میگن هیچ وقت فرصتش رو پیدا نکرده بود که مجدد بیاد سر کار و یک روز عادی رو بگذرونه و اون کار کوچیک رو انجام بده. کارآگاه‌ها همه چیز رو از توی آفیس میگن جمع کردن. کاغذها، دست‌نوشته‌ها، امضاها، حتی یادداشت‌های خط خطی یا چیزهایی که انداخته بود تو سطل آشغال. همه رو بررسی کردن تا شاید یک تهدیدی، یک نشونه، یک اسم جدیدی، یک چیزی ببینن. حتی دستخطش رو انالایز کردن تا بفهمن آیا موقع نوشتن این مطالب استرسی، آشفتگی چیزی داشته یا نه. اما بعد از ساعت‌ها بررسی و تحقیق هیچ چیزی دستگیرشون نشد. محل کار میگن هم هیچ سرنخی بهشون نداد و فقط داشت یه چیزو به پلیسا میگفت. اونم این که میگن چقدر زندگی معمولی داشته و چقدر ناگهانی همه چیز توی این زندگی معمولی زیر و رو شده. از اون طرف تیم‌های جستجوگر دایره سرچشون رو بیشتر کردن، گسترده تر کردن و الان دیگه وارد مناطق غیر قابل عبور یا صعب العبور فکر میکنم میگیم، جاهایی که رفتن بهش سخته، جاهای دور افتاده، الان دیگه وارد اینجور مناطق شدن دنبال میگن بگردن. درست همون موقع یه چیز غیر منتظره کشف کردن. توی دره شیبداری، تو همون بخشایی که بهتون گفتم خیلی بدنامه و اصلا به مخفی کردن جسد معروفه، یک جمجمه انسان پیدا میکنن. این جمجمه خیلی آسیب دیده بود، در اثر باد و بارون و آفتاب و گذر زمان تغییر زیادی کرده بود و فرسوده شده بود. اما اولین سوالی که همه پرسیدن این بود: ممکنه جمجمه متعلق به میگن باشه؟ جمجمه رو به سرعت میبرن پزشکی قانونی، اما پزشک تایید میکنه که نه، این جمجمه متعلق به یک مرده. متاسفانه مشخص نیست اون جمجمه متعلق به کیه، اما خیلی اون دره ها وحشتناکن و هیچکس نمیدونه چند تا از پرونده های حل نشده اجسادشون توی اون دره ها افتاده و این دره ها یه جوریه که واقعا همه جاش رو آدم نمیتونه بره بگرده. ببینید، نمیخوام اصلا جو بدم، ولی دره های دور افتاده ونچورا رازهایی رو توی خودشون دفن کردن، رازهایی که بعضی وقتا هیچ وقت کشف نمیشن و این خیلی ترسناکه، به خاطر اینکه مورا پارک، جایی که میگن زندگی میکرد، سالها به داشتن لقب سیف ترین شهر افتخار میکرد. پدر میگن دیگه نمیتونه تحمل کنه، میگه که من باید توجه ملی رو جلب کنم. حتی برای یک مصاحبه توی برنامه معروف ارلی شو برنامه‌ریزی کرده بود که با مجریش صحبت کنه در رابطه با میگن، به امید اینکه بیشتر و بیشتر خبر میگن رو پخش کنن، به امید اینکه بین‌المللی بشه این خبر. اما درست قبل از پخش این برنامه، یعنی توی 16 جولای، یک تماس تلفنی پدر میگن رو سورپرایز میکنه. تهیه کننده به پدر میگن میگه ببخشید ولی مصاحبه کنسل شده. دلیلش نیروی پلیس نمیخواست که این اتفاق بیفته. مقامات میگفتن فایده ای نداره ما الان کیس رو ملی کنیم. به نظرشون بهتر بود که سرنخ‌ها رو محلی جمع کنن، چون ممکن بود زیر بار یک عالمه گزارش الکی و سرنخ‌های دروغی غرق شن و باید میومدن حقیقت رو از گزارش‌های الکی جدا میکردن و این خیلی برای نیروی پلیس سخته. و از دید پلیس بخوایم به این موضوع نگاه کنیم واقعا قابل قبوله، اما از دید خانواده میگن غیر قابل قبوله. البته یه چیز دیگه هم بگم، یکی دیگه از دلایل پلیس هم این بود که یه سری از اطلاعات محرمانه بمونه تا اگر یک مظنونی رو پیدا کردن همه چیز لو نره. چیزی که ما تو پرونده های جنایی خیلی ازش صحبت کردیم، اعترافاتی که فقط قاتل و پلیس میدونه و همین میشه که اعترافات رو با ارزش میکنه. ولی به جاش پلیس میاد یک جایزه اعلام میکنه، یک جایزه $25,000 برای هر کسی که بتونه اطلاعات مفیدی در رابطه با میگن بده. آخر همون ماه یک وبسایت رو انداختن، مردم میتونستن اخبار
اخبار رو از اون وبسایت دنبال کنن، کمک مالی کنن و توی تلاش‌ها برای پیدا کردن مگن سهم داشته باشن. مشخصات رسمی مگن و تمام لباس‌هایی هم که اون شب آخر تنش داشت رو منتشر میکنن که شامل قد و وزن و مشخصات ظاهری لباس و ایناش بود دیگه. پلیس یک تیم ویژه تشکیل میده فقط مخصوص کار کردن رو کیس مگن. یک تیم 20 نفره که هر کدوم تخصص خودشون رو داشتن، از مامورهای کیناین گرفته تا کارآگاه‌های قتل و اعضای کاربلد و با تجربه واحد جرایم بزرگ. و اون زمان یک پروفایلری خیلی داشت اسم در میکرد، یک خانومی به اسم شارن هیگن. شارن تنها پروفایلر جنایی تایید شده توی کل ایالت کالیفرنیا توی سال 2001 بود. شارن شهرتش رو از کار روی پرونده‌های پیچیده‌ای به دست آورده بود که حتی با تجربه ترین کارآگاه‌ها هم گیج مونده بودن و نتونسته بودن اون کیس ها رو حل کنن. حالا جالبه بدونید شارن هنوز هم مشغول به کاره، ولی توی سال 2001 شارن بیش از 10 دهه بود که کار پروفایلینگ رو شروع کرده بود. یه چیز جالب دیگه راجع به شارن بهتون بگم اینه که خودش آموزش داده بود. خودش تحقیقات جنایی و تحلیل کرایم سین رو یاد گرفته بود. بعداً رفته بود سراغ آموزش‌های مرکز ملی تحلیل جرایم خشونت‌آمیز توی FBI. بعدها هم دکترای روانشناسی گرفت و توی ده‌ها پرونده به دادستان‌ها و نیروی پلیس کمک کرد. اکثر مواقع هم موفق میشد مشخص کنه دنبال چه نوع مجرمی باید بگردن و همین باعث دستگیری اون مجرم‌ها میشد. بعد کار شارن فقط محدود به کالیفرنیا نبود، از سراسر آمریکا دعوت میشد که همکاری کنه با پلیس. و الان که شارن اومده و پرونده مگن رو دستش گرفته، پلیس حسابی خوشحاله، چون حالا میتونستن پروفایلی از کسی که به مگن حمله کرده رو خیلی راحت‌تر بسازن. البته اینو باید بهتون بگم همه دیگه تو این خط زمانی میدونستن که احتمال زنده بودن مگن خیلی کمه و تمرکزشون بیشتر روی پیدا کردن جسد و گرفتن عدالت بود. خب تحلیلگرهای جنایی مثل شارن معمولاً وقتی وارد یک پرونده میشن که هیچ مظنونی وجود نداره، این تحلیلگرا میان صحنه جرم و شواهد رو بررسی میکنن. حتی نبود شواهد هم میتونه براشون مهم باشه، یعنی فقط اونجوری نیست که مدارک رو بررسی کنن، نبود یک مدرک هم میتونه مهم باشه. شهادت شاهدها رو تحلیل میکنن و بعد یک لیست از ویژگی ها میسازن: عوامل روانشناختی، الگوهای رفتاری و انگیزه‌های احتمالی مجرم. مثلا برای اینکه کار شارن رو بهتر درک کنید، اگه یه سری دزدی با ویژگی‌های مشابه توی یک محله اتفاق بیفته، مثل اینکه مثلا همشون توی طبقه دوم آپارتمان‌ها باشه، دزدی‌ها بین ساعت 9 تا 5 که همه سر کارن باشه، ورود از در بالکن شیشه‌ای باشه و هر بار یه سری اشیای خاص دزدیده بشه که در واقع این امضای کار اون دزد میتونه باشه، یک پروفایلر اینجا چه نتیجه‌ای میگیره؟ نتیجه میگیره که این دزد به احتمال خیلی زیاد شغل ثابت نداره، چون داره تو ساعت‌های کاری و اداری دست به دزدی میزنه و اگر یه جا شغل ثابتی داشت که نمیتونست مثلا توی این ساعت‌ها بیاد دزدی کنه. نتیجه میگیره که این دزد با تجربه است، به خاطر اینکه تو روز روشن داره میاد دزدی میکنه بدون ترس از دیده شدن و لو رفتن. حالا الان شارن میخواد بفهمه که چه جور آدمی میتونه همچین جنایتی انجام بده. ما هم تا الان حد زدیم که مجرم این پرونده جسوره. کاری که کرده براش خیلی بیشتر از دستگیری ارزش داشته، یعنی واقعا کارش ریسکی بوده. پس به احتمال زیاد انگیزش جنسیه، چون مگن جوون دختر زیباییه. اون شب تنها بود، آسیب پذیر بود، اونم تو تاریکی شب. و عقب‌تر اشاره کردیم که اون منطقه پابلیک بود و پر از رفت و آمد. با این حال این مرد وسط خیابون از ماشین پیاده شده با یک تفنگ بزرگ، با یک تفنگ جنگی و به مگن شلیک کرده. پس شخص مهاجم یک سری ویژگی‌های خاص داره، یک مهاجم معمولی نیست. اما شارن قرار بود خیلی عمیق‌تر از اینا این پرونده رو بررسی کنه. تخصصش پروفایل کردن مجرم‌های جنسی منحرف خبره بود، یا بخوام خیلی عامیانه‌تر بگم تخصصش پیدا کردن مجرم‌های شنبول نبریده‌ای بود که راه میافتن تو خیابون و به زنها آسیب میزنن. شارن همه چیز رو با موشکافی بررسی میکنه. میگه که به نظر من مردی که مگن رو مورد هدف قرار داده دنبال ارضای فانتزی و جنسی بوده. 100% اصلا تو این موضوع شکی نیست. این مجرم نیمه شب مگن رو تنها پشت فرمون دیده و تصمیم گرفته که اوکی این زن میتونه نکست تارگت من باشه. تصمیم گرفته که من باید به زور این زن رو به دست بیارم. اما کارآگاه‌ها با نظریه شارن موافق نبودن. بیشتر تصورشون روی همون خشم جاده‌ای بود، روی اینکه یه نفر داره رانندگی میکنه، بعد مثلا به هر دلیلی، شاید از مدل رانندگی کردن مگن خوشش نیامده یا هر چیزی، دعوا بینشون پیش اومده، درگیری و کلکل خیابونی پیش اومده و در نهایت منجر به این حادثه شده.
شرن اما شباهت‌هایی توی این پرونده با پرونده‌های دیگه میدید که اون پرونده ها هم همشون با ابسشن و فانتزی‌های جنسی درگیر بودن. مخصوصاً این بخش که مگن رو از صحنه برده بود شخص مهاجم. حالا استدلال شرن چیه بهتون بگم. میگه که اگر این فقط یک دعوای جاده‌ای بود، چرا باید این زن رو با خودش میبرد؟ چرا باید همچین ریسک بالایی رو قبول میکرد؟ میگفت حالا ما دعوامون شده، من نمیدونم به ماشینش کوبیدم، اصلا بهش شلیک هم کردم، اصلا تیر هم بهش خورده، چرا باید با خودش این آدم رو ببره؟ از دید شرن فقط و فقط یک دلیل داشت، اونم این که قربانی رو با خودش برده که ببره یک جای خلوت و بهش تجاوز کنه، به اون فانتزی بیمارگونه جنسیش برسه. فقط در این صورته که یک نفر ریسک به این بالایی رو قبول میکنه. خب این نظریه میتونست مسیر جدیدی رو توی تحقیقات باز کنه، چون خیلی مهمه. پلیس الان میتونست بره سراغ لیست تمام متجاوزهایی که توی اون منطقه قبلا دستگیر شدن و الان با آزادی مشروط بیرونن، بیارتشون برای بازجویی و ببینه که اون شب هر کدوم از این مجرمین کجا بودن، آیا علیبایی دارن یا نه. اما یک نکته همچنان باعث شک کارآگاه‌ها شده بود: سلاح. ببینید سلاحی که تو این کیس استفاده شده خیلی بزرگ و پر سر و صداه. ما از یک اسلحه کوچیک و جیبی و کمری صحبت نمی‌کنیم. ما از یک اسلحه‌ای صحبت می‌کنیم که شما باید 2 دستی نگهش داری و این برخلاف چیزیه که متجاوزها انتخاب می‌کنن. متجاوزها معمولاً دنبال یه سری روش‌هایی هستن که هم بتونن کنترل رو به دست بیارن، هم ساکت و آروم کارشون رو انجام بدن، بی سر و صدا، بدون جلب توجه. ولی این حمله به مگن پر از سر و صدا و آشوب و بریز و بپاش بود. پس آیا مهاجم نسبت به حرفهای شرن درسته، یعنی جنبه جنسی داشته اما انقدر گستاخ و پررو بوده که اصلا براش این سر و صداها مهم نبوده؟ ولی خب باز هم شرن اصلا نظریه کارآگاه‌ها رو قبول نداشت، بر اون نظریه‌اش پافشاری می‌کرد، چون همونطوری که اشاره کردم اصلا تخصص شرن این بود که همچین آدم‌ها و مجرم‌هایی رو پیدا کنه. اتفاقا 2 تا کیس آخری هم که روشون کار کرده بود و روی یکیشون هم داشت کار میکرد، مجرم‌هایی بودن که سیم ساسپکت بودن. یکیش مربوط به یک متجاوز سریالی بود که شرن نتونسته بود هنوز پیداش کنه. یکی دیگهش مربوط به زنی بود که رندم رو بوده شده بود و اون زن هم دقیقاً همین الگو رو توی کیسش داشت. من چون نمیخوام داستان تو داستان بیاد این ماجرا رو براتون تعریف نمی‌کنم، ولی شاید در آینده بریم و به کیسش بپردازیم. اما برای این بهش اشاره کردم که تخصص شرن رو بیشتر دقت کنید. در واقع شرن با مثال زدن اون یکی کیس داشت اینو میگفت که این خیلی چیز نادری نیست، اینکه مهاجم این مدلی با سر و صدا به یک زنی حمله کنه و اون رو از اون لوکیشن حمله ببره به یک لوکیشن دیگه. بله خیلی زیاد دیده نمیشه، کامن نیست، اما نادر هم نیست. کارآگاه‌ها و پلیس ها هم همیشه تو پرونده‌های جنایی یک حرفی رو میزنن، میگن که نباید بذاریم مهاجم قربانی رو به لوکیشن دوم ببره، چون احتمال این که قربانی به لوکیشن دوم بره و پیدا بشه خیلی میاد پایین. الان چند هفته از ناپدید شدن مگن گذشته و هیچ کس مطمئن نبود که مگن مرده یا زنده است. همه میدونستن مگن 100% آسیب دیده، اما همچنان احتمال زنده بودنش هم وجود داشت. برای همین نظریه شرن هنوز اهمیت زیادی داشت و واقعا نمیشد نادیدش گرفت. پس کارآگاه‌ها شروع میکنن به جستجو کردن راجع به پرونده‌های مشابه، زنهایی که این چند وقت اخیر مورد تعرض یا حمله قرار گرفتن و خیلی زود یک کیسی پیدا میکنن. 10 جولای، یعنی همین چند وقت پیش، یعنی چند روز بعد از اتفاقی که برای مگن افتاده. میشه گفت کمتر از 1 هفته بعد از اینکه مگن ناپدید شده این کیس هم اتفاق افتاده. و حواستون رو به من بیشتر بدید، چون اینجا کیس یک مقدار میخواد پیچیده تر شه. شاید گاهی اوقات تحقیقات پلیس خسته کننده به نظر برسه، اما خب این سرنخ‌هایی که از اینجا بعد میخوایم راجع بهشون صحبت کنیم خیلی مهمن. شرن فکر میکنه این کیسی که 10 جولای اتفاق افتاده خیلی شباهت داره با کیس مگن. میگه MO این 2 تا کیس با هم یکسانه. من MO رو توی پرونده های خیلی قدیمی تر براتون توضیح دادم، حدود 1 سال یا 1.5 سال پیش. MO مخفف مودس آپراندیه، یک اصطلاح جناییه. در واقع ریشش لاتینه و تو جرم شناسی خیلی ازش استفاده میشه. معنیش میشه روش کار یا سبک عمل اون شخص مجرم و قاتل، اون الگوی خاصی که یک جنایتکار ازش استفاده میکنه برای جنایت‌هاش. مثلا MO جفری دامر این بود که مردهای جوون رو از بار یا خیابون با آپارتمانش میکشوند و با وعده پول یا مشروب با دارو بیهوششون میکرد، میکشتشون و جسدشون رو تیکه تیکه میکرد. در واقع تمرکز MOش روی فریب و کنترل با مواد بود.
یا مثلا اموی گری ریجوی این بودش که قربانیاش معمولا زنای آسیب پذیر یا سکس ورکرها بودن. یک روال ثابت و بسیار صبورانه‌ای داشت و با همین روال صبورانش قربانی ها رو جذب میکرد، خفه میکرد و خیلی اوقات هم با زور به قتل میرسوندشون. بعد هم محل قتل رو ترک میکرد. برای رفقایی که جدید هستین تو چنل، هر دوی این کیس ها در این چنل کاور شده. اگر که نشنیدیدشون میتونید به کیس شماره 102 و 129 مراجعه کنید. اما برگردیم به کیس امروز. قربانی جدید یک دختر 22 ساله‌ای بود به اسم دانا. همین قربانی که 10 جولای یک اتفاقی براش افتاده. اون شب هوا تازه تاریک شده بود و دانا مثل همیشه تصمیم میگیره مسیر 1.5 مایلی که آشنا بوده براش و بارها اون مسیر رو رفته تا خونه دوست پسرش رو پیاده بره. بارها این راهو رفته بود، همیشه حس امنیت داشت، اما اون شب ماجرا واسش فرق داشت. وسطای راه بود که یهو یک مردی از پشت بوته‌ها میپره بیرون. تیغه سرد چاقو رو میذاره رو گلوش و بهش میگه صدات در نمیاد، جیغ نمیزنی. این مرد از دانا پول میخواد و دانا پول همراش نبود. دانا به شدت ترسیده بود و اون مرد مجبورش میکنه که موبایلش رو پرت کنه اونور تو بوته‌ها و خیابون. به خاطر اینکه میخواست مطمئن شه دانا زنگ نمیزنه به پلیس و کمک بگیره. خیابون کاملا تاریک بود، اما یه سری چراغ‌های توی خیابون کمی نور داشتن. دانا دید که اون مرد کاملا سیاه پوشیده، دستکش دستش کرده، نزدیک یک ماشین فوردی که داخلش کرم رنگ بود یا حالا حداقل رنگش روشن بود اونجا وایساده بود و این ماشین همچنان روشن بود، داشت کار میکرد. قبل از اینکه دانا اصلا بتونه به خودش بیاد، اون مرد خیلی سریع با داکت تیپ دست و پای دانا رو میبنده، از این دستبند فلزیا به دستای دانا میزنه و از در راننده میندازتش داخل همون ماشین فوردی که دانا دیده بود و میگفت هنوز روشن بود و داخلش سفید بود. تو همون فضای تنگ و خفه ماشین مرد شروع میکنه به دانا دستورهای جنسی دادن. دانا به شدت ترسیده بود و اگر یه جاهایی مکس میکرد که فکر کنه راجع به دستورهایی که این مرد داره بهش میده، اون مرد عصبانی میشد و فریاد میزد سرش. یعنی به محض اینکه کوچکترین حرف این مرد رو گوش نمیداد، این مرد لحنش به شدت خشن میشد. دانا اونجا میفهمه من یا باید از این اطاعت کنم یا قطعا یک بلای بدی سرم میاره. اون مرد دانا رو میبره به یک خونه‌ای. دانا میبینه که پنجره‌های اتاق کاملا با پرده پوشونده شده. مرد توی اون اتاق مجبورش میکنه که دانا لباساشو در بیاره. به دانا تجاوز میکنه و بعد از تجاوز لحنش عوض میشه. شروع میکنه به بیشتر صحبت کردن با دانا، شروع میکنه به مهربونتر برخورد کردن. مثلا بهش میگه که دوست پسرت خیلی آدم خوششانسیه که تو رو داره، یا مثلا بهش میگه که تو خیلی قشنگی، یا حتی یک حرف عجیب تر میزنه، بهش میگه که خیلی حیف شد که ما توی همچین شرایطی با هم ملاقات کردیم. بعد یه حالتی که بخواد دانا رو آروم کنه براش نوشیدنی میاره. حتی به دانا میگه نگران نباش، قبل از اینکه برم سر کار تو رو یه جایی پیاده میکنم که بری. انگار نه انگار که اتفاقی افتاده، انگار نه انگار که همین چند ساعت پیش این مرد دانا رو دزدیده، اونم این شکلی با چاقو تهدیدش کرده، دست و پاشو بسته، اوورده یک ناکجا آبادی بهش تجاوز کرده. بعدش صورت دانا رو با یک سوئتشرت پوشوند و دوباره سوار ماشینش کرد. حدود 45 دقیقه رانندگی میکنه و دانا تمام مدت با خودش فکر میکرد که این آدم قراره منو بکشه، دارم نفسهای آخرمو میکشم. در نهایت هم همون جایی که دانا رو دزدیده بود پیاده میکنتش. شروع میکنه با چراغ قوه گشتن دنبال گوشی دانا. بعد یهو اون وسط از دانا راجع به دانشگاهش سوال میپرسه و خب این خیلی برای دانا ترسناک بود. یعنی چی؟ تو از کجا میدونی من کدوم دانشگاه میرم؟ بعد بهش میگه آدرس خونت کجاست و دانا نمیخواست آدرس واقعی خونش رو بده، آدرس خونه دوست پسرش رو میده و مرد عصبانی میشه. میفهمه که دانا دروغ گفته، به خاطر اینکه درایور لایسنس دانا رو چک کرده بود و میدونست که آدرس خونه دانا یه جای دیگه است. یعنی عجب بابا تو مارمولکی. و قبل از اینکه دانا رو ول کنه یک درخواست کریپی ازش میکنه. میگه قبل از اینکه برم یک گودبای کیس بهم بده. دانا به محض اینکه این مرد دور میشه ازش بدو میره سمت خونه دوست پسرش. وحشت زده بود، نان استاپ داشت گریه میکرد، همه چی رو برای دوست پسرش تعریف میکنه و به سرعت با 911 تماس میگیره. همه چی رو میگه، از ماشین اون مرد، از مشخصاتی که ازش متوجه شده بود، از اون خونه و اتاقی که برده بودش، هرچند لوکیشن رو نفهمیده بود، یعنی آدرس رو نمیدونست. حالا سوال اینجا اینه، آیا این ماجرا شبیه به پرونده میگنه؟ از نظر شرن آره، چون
الان از نظر شرن هر دوتای قربانی ها خیلی بی‌پروا توسط مهاجم دزدیده شده بودند. به علاوه این که لوکیشن و سن و ظاهر دانا با مگن شبیه بود و نه تنها مگن بلکه با بقیه قربانی های تجاوزی که کیسشون دست شرن بود. گفتم بهتون شرن داشته که متجاوز سریالی رو بررسی میکرد و هنوز کیسش رو نتونسته بود ببنده. همشون دخترهای جوون بودن، ریزنقش بودن و موهای مشکی داشتن. پرونده مگن در حال سرد شدن بود که یک اتفاقی همه چیز رو عوض میکنه. نه به خاطر پلیس هایی که دارن رو پرونده مگن کار میکنن و نه حتی به خاطر شرن، بلکه به خاطر یک دستگیری که تو یک شهر دیگه ای اتفاق میفته. حالا الان میخوام براتون تعریف کنم که چجوری اون دستگیری کانکت میشه به این کیس. 26 جولای، یعنی تقریبا 2 هفته از حمله به مگن گذشته. یک مردی به پلیس زنگ میزنه و میگه که همسایه من سعی داشت که ازم دزدی کنه. و اون شب پلیس یک مرد 31 ساله‌ای به اسم وینسنت سنچز رو دستگیر میکنه. پلیس شروع میکنه به بازجویی از همخونه‌هاش. اسم یکی از همخونه‌هاش جاش بود و ازش میپرسه که موضوع این سرقت چیه. ازش میپرسه آیا وینسنت به اسلحه‌هایی دسترسی داره و اگر آره چه اسلحه‌هایی هستن. اونجا بود که جاش همخونه وینسنت اسم یک اسلحه‌ای رو میاره وسط. موضوع اینه که اسلحه مال وینسنت نبود و مال خود جاش بود، ولی میگه که وینسنت میدونسته من این اسلحه رو کجا میذارم و خیلی راحت بهش دسترسی داشته. میگه من اسلحه رو توی یک کیسی که مخصوص اسلحه زیر تختم میذاشتم و وینسنت هم میدونست. پلیس از جاش میخواد که بیا اسلحه رو به ما نشون بده. جاش کیس رو باز میکنه، اسلحه رو به پلیس نشون میده و گلوله ها پوکه هایی هستن با چه رنگی؟ رنگ سبز، درست مثل همونایی که کنار ماشین مگن پیدا شده بود. اما نکته اینه که این کیس داره توی یک شهر دیگه‌ای بررسی میشه و آفیسرهایی که دارن رو پرونده وینسنت کار میکنن حتی روحشون هم خبر نداره که یک قربانی ممکنه یک شهر دیگه‌ای وجود داشته باشه به اسم مگن. کار این پلیس ها فقط در همین حد بود که همه وسایل دزدی مثل جواهرات و نمیدونم اسلحه هایی که ممکنه وینسنت باشون حمله کرده باشه به خونه همسایه‌اش و اینا رو بررسی کنن. خب خوبیش اینه که وینسنت الان دستگیر شده. حالا نه به خاطر کانکشنی که به مگن داره، ولی دستگیر شده و توی سلوله و منتظره که براش یک پرونده رسمی دزدی باز کنن. اما هنوز وسایل دزدیده شده رو پلیس نتونسته پیدا کنه و وینسنت اون شب از پلیس میخواد که من میتونم یک تماسی بگیرم و بهش اجازه میدن. وینسنت زنگ میزنه به جاش، همون همخونش، بهش میگه که ببین میتونی یک لطف بزرگی در حق من بکنی؟ من یک کیسه ای رو انداختم دور، برو اون کیسه رو از جلوی سطل آشغال جلو در مثلا خونه بردار و گم و گورش کن. و اون بخش جایی بود که پلیس اصلا بررسیش نکرده بود و حالا خیلی برای من عجیبه که چطور توی یک پرونده دزدی پلیس سطل آشغال خونه دزد رو بررسی نمیکنه. ولی حالا anyway، از اون طرف جمع آوری زباله ها نسبت به اون اسکیجولی که داشتن قرار بود تا چند روز آینده انجام نشه، پس ممکن بود که این زباله ها بمونه و برای وینسنت خطرناک باشه. از اونجایی که جاش به پلیس قول داده بود که من باشون همکاری میکنم، به وینسنت پای تلفن دروغکی میگه که آره حتما باشه، من اون کیسه ها رو میندازم دور. Don't worry about that. ولی ته دلش راضی نبود، براش یه چیزی این وسط عجیب بود. تصمیم میگیره که داخل این کیسه ها رو چک کنه با خیال اینکه خب آره وینسنت توی این کیسه ها چیزای دزدیشو گذاشته، ولی خب بذار من بررسی کنم و اگر آیتم های دزدیه به پلیس بدمشون. اما وقتی در این کیسه ها رو باز کرد، نه جواهرات دید، نه اشیای قیمتی و با ارزش. فقط یک عالمه نوار VHS بود، از اون نوارای ویدیو قدیمی‌ها که با دوربین دستی می‌گرفتیم. و خب این موضوع به شدت برای جاش عجیب بود. کنجکاوی جاش بیشتر میشه برای اینکه چرا یه نفر بخواد یه سری ویدیو رو مخفی کنه. نوارا رو برمی‌داره میبره داخل خونه، میذاره توی دستگاه و تلویزیون رو روشن میکنه و چیزی که جاش میبینه واقعا وحشتناک بود. فکر کنید با یکی همخونه باشی، رفیق هم باشید، به هم اعتماد کامل داشته باشید و بعد توی یه ویدیویی ببینید که همون آدم مورد اعتماد شما، همون آدمی که شما داشتید باهاش زندگی میکردید، داره کارهای وحشتناک و غیر انسانی با زنهای جوون انجام میده. اون مردی که توی فیلم بود ماسک اسکی زده بود، اما جاش صدای وینسنت رو خیلی خوب میشناخت و شک نداشت که این آدم خود وینسنته. توی بعضی ویدیوها وینسنت سر قربانی‌ها داد میزد، مجبورشون میکرد کار جنسی خاص براش انجام بدن. انگار نصف شب یواشکی وارد خونه‌های دیگران میشد و همه چی رو ضبط میکرد. یکی از قربانی‌ها توی ویدیوها داخل حموم بود و مشخص بود که اون خونه متعلق به وینسنت نیست و خونه قربانیه.
و توی هر فیلم زنهای جدیدی دیده می شدن که با چاقو دارن تهدید میشن، مجبورن کارهای جنسی انجام بدن. وینسنت داره بهشون دستورهای مختلف میده و بعدم مجبورشون میکنه که دوش بگیرن تا همه مدرک ها پاک شه. یه چیز عجیبی که توی این ویدیوها بسیار بیشتر از بقیه جاش رو اذیت میکرد این بود که بعضی وقتا خود وینسنت هم توی این ویدیوها میرفت زیر دوش با قربانی‌ها رو تحقیر میکرد، بهشون فحش میداد، اذیتشون میکرد و از تمام اینا فیلم گرفته بود. جاش حالش بد میشه، داشت به خودش به این فکر میکرد که چطور میشه من با یک آدمی صبح تا شب، شب تا صبحم رو گذرونده باشم و این آدم انقدر کثیف و مانستر باشه. هرچی بیشتر تو اون کیسه ها رو میگرده چیزای عجیبتر بیشتری پیدا میکنه. مثلا یک عالمه شورت زنونه تو اون کیسه ها پیدا میکنه، یک عالمه عکس از زنهایی که اصلا توی این عکس ها خوشحال نیستن، وحشت کردن، ترسیدن و تو حالت برهنه یا نیمه برهنه‌ان. حتی عکس‌های برهنه دوست دختر فعلی وینسنت رو می‌بینه. جاش خیلی وحشت کرده بود و باید یه کاری می‌کرد. برای همین استیو اون یکی همخونه‌شون رو هم صدا می‌کنه. عقب‌تر اشاره کردم گفتم وینسنت 2 تا همخونه داشت. استیو هم میاد اینا رو با استیو تماشا می‌کنن. استیو هم وحشت می‌کنه و همونجا با پلیس تماس می‌گیرن. می‌دونید جاش یه حالتی بود که شاید من دارم اشتباه می‌کنم، شاید اینا وینسنت نیستن، ولی استیو اومد. استیو هم صدای مردی که تو این ویدیوها بود رو شنید و اون هم گفت نه، متاسفانه 100% این آدمی که تو این ویدیو هاست وینسنته. اما نکته اینجاست که هیچ کدوم از اون زنایی که توی اون نوارها یا عکس ها بودن میگن نبودن. اما خب خیلی زود همه چیز میخواد بره سمت پرونده میگن. بعد از اینکه 2 تا همخونه های وینسنت با پلیس تماس میگیرن، پلیس دوباره برمیگرده خونه وینسنت تا وسایل رو به عنوان مدرک جمع کنه. این بار با داشتن این شواهد اجازه تفتیش کامل خونه رو هم داشتن. پس بعد از اینکه خونه وینسنت رو میگردن چیزهای خیلی وحشتناکتر دیگه پیدا میکنن. توی اتاق خواب وینسنت یک کشو پیدا کردن که پر بود از غنایم جنایت‌هاش. وسایلی که مال خودش نیست، وسایل قیمتی، لباس‌ها، یک عالم لباس زیر زنونه، کلی عکس و چیزهای دیگه‌ای که همش مدارک جرم بود. چاقو، کیف مشکی با یک شاتگان داخلش، دستبند فلزی، دوربین، کلی کاغذ با اسم خود وینسنت روشون و یک کاپشن سبز تیره با آستر نارنجی روی زمین کنار میزش افتاده بود. اما خب باز فراموش نکنیم پلیس هایی که دارن روی کیس وینسنت کار میکنن با پلیس هایی که روی کیس میگن کار میکنن یکی نیستن و پیش خودشون فکر نکردن که این کاپشن چیز مهمیه. حتی به خودشون فکر نکردن که ممکنه بخشی از یادگاری های این آدم باشه و ربطی به جرم هاش داشته باشه. شاید پیش خودشون فکر کردن خب کاپشن وینسنت دیگه، حالا افتاده رو زمین. از اون طرف این تیپ ها رسیده دست یه سری کاراگاهی که دارن روی پرونده وینسنت کار میکنن. میشینن این تیپ های وحشتناک و مو به موش رو نگاه میکنن و اون مردی که به عنوان یک دزد ساده دستگیر کرده بودن الان داشت هر لحظه تصویرش برای کاراگاه ها وحشتناک و وحشتناکتر میشد. هر نوار یک قربانی جدید بود و هر صحنه یک پرونده تازه‌ای رو داشت برای پلیس ها باز میکرد و پلیس ها اینجوری بودن که این زنا کیان و مهمترین سوال آیا این زنا همچنان زنده ان یا نه. و اینجا بود که پروفایلر شرن رو وارد ماجرا میکنن. این همون کیسیه که عقب‌تر اشاره کردیم. عقب‌تر گفتیم شرن داشت روی چند تا کیس کار میکرد که یکی از این کیس‌ها مربوط به یک متجاوز سریالی بود. گفتم یک مظنون ناشناسی داره. این مظنون ناشناس شرن همین وینسنته. پس شرن میشه یک کانکشنی بین کیس وینسنت و کیس میگن. از نظر شرن این وینسنت نام مردی که این همه مدت دنبالش بوده به خاطر اینکه یک عالمه زن شکایت کرده بودن از دست یک متجاوزی، ولی خب شرن و پلیس ها هیچ مظنونی نداشتن. الان این مرد همون الگوهای رفتاری رو داره نشون میده، همون MOی رو داره که شخص مهاجمی که به میگن حمله کرد و دزدیدش هم داره. این ویدیوها رو برای شرن میفرستن. شرن این ویدیوها رو تماشا میکنه و خیلی زود میفهمه خیلی از این زنا که تو ویدیوها داره میبینه همون قربانی هایی هستن که مدت هاست براشون دنبال جاستس میگرده، همون هایی که گزارش هاشون رو خونده بود، توی اداره پلیس دیده بودشون که نشستن و در حال گریه کردن بودن، اما الان داشت ویدیوی تجاوز شدن بهشون رو با چشم خودش میدید. فرست استپ هر چقدر که سخت باشه این بود که قربانی ها رو بیارن تا وینسنت رو ببینن و بگن که آیا این مرد همون متجاوز ماست یا نه. وینسنت رو توی صف میذارن بین چند تا مجرم دیگه، دونه دونه قربانی ها رو صدا میزنن تا از پشت شیشه نگاه کنن و اشاره کنن که کدوم از اینا متجاوزت بوده. اما خب یک مشکلی وجود داشت، اونم این که تمام قربانی ها میگفتن ما چهره اون شخص متجاوز
متجاوز رو ندیدیم، به خاطر اینکه همیشه از یک ماسک استفاده میکرد. اما پلیس ها و شرن میدونن کی توی اون ویدیوها داشت از ماسک استفاده میکرد. وینسنت. پس مهم نیست که چهرت دیده شده یا نه، تو یک الگوی مشخصی از خودت به جا گذاشتی که بدون دیدن چهرت هم پلیس ها میفهمن تو بودی، چون ویدیوهات هست. علاوه بر اینا، وینسنت همیشه یک کیف مشکی با خودش میبرد سر صحنه‌های تجاوزش که توش چراغ قوه، دستکش و خیلی وقتا دوربین و وسایل دیگه بود. به علاوه اینکه عادت داشت شورت‌های زنونه یا وسایل شخصی و با ارزش قربانی‌ها رو هم بدزده. درسته که قربانی‌ها نمیتونستن چهره وینسنت رو تشخیص بدن، اما شرن امیدوار بود حداقل بعضی از زنها بتونن این وسایلی که از خونه وینسنت جمع شده بود رو شناسایی کنن. یه چیز دیگه که تو این پرونده های تجاوز خیلی عجیب، ترسناک و شبیه به هم بود این بود که این شخص متجاوز اطلاعات شخصی زیادی از قربانی ها داشت. میدونست کجا دارن درس میخونن، کجا دارن زندگی میکنن، نیکنیمشون چیه، دوست پسرشون چیه و کلا دیتیلزی که وقتی یک غریبه اینا رو بدونه برای آدم ترسناک میشه. این نشون دهنده اینه که این آدم ماه‌ها یا هفته‌ها داشته استاک میکرده این زنها رو، ابسست بوده با قربانی‌هاش. بعد یه مدلی با این قربانی‌های تجاوزش برخورد کرد، انگار که با هم تو رابطه خاص و عاشقانه‌ای هستن. بعد از حمله بهشون و تجاوز کردن گاهی اوقات مهربون میشد، شروع میکرد حرفای عمیق زدن راجع به مذهب و حتی یه سری داستان از دوران بچگی خودش برای قربانی‌هاش تعریف میکرد. بعضی وقتا هم انقدر با خونه قربانی‌ها آشنا بود که قشنگ مشخصه که قبلا اونجا بوده و این خیلی ماجرا رو ترسناک میکنه. اینکه شما بدونی یک شخصی بدون اینکه شما بفهمی تو خونت رفت و آمد میکرده و بعد همون شخص اومده و به تجاوز کرده. کارآگاه‌ها تصمیم میگیرن از دانا شروع کنن، چون دانا آخرین قربانی وینسنت بود، آخرین قربانی تجاوز، جدیدترینه و احتمالاً بتونه اطلاعات خیلی مفیدتر و تازه‌تری بهشون بده. دانا قبلا توضیحات دقیق رو به پلیس آلردی داده بود. گفته بودش که یک مردی بود با فورد، صندلی‌های ماشینش بژ بوده، اتاق خوابش پرده‌های ضخیم سیاه داشته، خود اون مرد موهای تیره و تیغ تیغی داشته، چشماش قهوه‌ای بودن و یه ذره گوشه چشاش کمی به پایین خم بود، ابروهای پرپشت مشکی داشت، گونه‌هاش برجسته بود، سیبیل و ریش مرتب داشت و عضلات دست و سینه‌اش یه ذره حالت ورزشکاری بودن. قدش هم حدود 173 سانتی متر بود. اینا رو دانا دقیق به پلیس گفته بود. برای دانا واقعا وحشتناک بود که بره اداره پلیس و بین یک عالم مجرم توی صف مهاجمش رو انتخاب کنه. اما دلشو میزنه به دریا و میگه که اوکی، اگر این کار من باعث میشه که این شخص گیر بیفته و دیگه به زن دیگه ای آسیب نزنه، چرا که نه، میرم. به محض اینکه چشمش افتاد به وینسنت گفت همینه. قدم بعدی هم که گفتیم این بود که وسایلی که از خونه وینسنت پیدا کردن، وسایلی که به عنوان غنیمت جمع کرده بود رو ببرن به قربانی ها نشون بدن تا قربانی ها کانفرم بدن که آیا بله مثلا این برای ماست یا نه. بعد هم باید دی ان ای تمام قربانی ها رو میگرفتن و با دی ان ای که روی وسایل و لباس زیرهایی که وینسنت جمع کرده بود مقایسه میکردن. و این کار سخته. میدونید چرا؟ چون حمله ها 1 ماه و 2 ماه و 6 ماه و 1 سال اخیر نیست که اتفاق افتاده. این حمله ها از سال 1996 شروع شده بود. یعنی 6-7 سال بود که وینسنت داشت این کارها رو انجام میداد. و حتی این احتمال وجود داشت که قربانی های بیشتری هم وجود داشته باشه و حالا شرن و بقیه پلیس ها نفهمیدن. اما برگردیم به بحث اصلیمون، یعنی کیسمون میگن. چون ببینید همه تو این کیس دنبال جواب برای میگنن. درسته که ناپدید شدن میگن خیلی به سبک معمولی جرم‌های وینسنت شبیه نبود، ولی کارآگاه‌های مسئول پرونده میگن اجازه پیدا کردن تا با همخونه وینسنت یعنی جاش صحبت کنن. جاش اسلحه رو از زیر تخت بیرون آورد و یه دور هم به این کارآگاه‌هایی که داشتن رو کیس میگن کار می‌کردن نشون میده. اولین سوالی که پلیس ها از جاش میپرسن میدونید چیه؟ میگن که تو میله تمیز کننده این اسلحه رو داری؟ جاش یه ذره پلیسا رو نگاه میکنه، میگه که نه داشتمشا، ولی چند روز گم شده. چون این میله توی مدارک دست پلیس تو آزمایشگاهه، چون پلیس این میله رو وسط خیابون پیدا کرده بود کنار ماشین میگن. خب همین جواب جاش همه چیزو تغییر داد و پلیسا فهمیدن که اوکی، ما خیلی به مهاجم میگن نزدیک شدیم. جاش میگه که من این میله رو همیشه یا داخل خود لوله اسلحه میذاشتم یا تو کیسش میذاشتم، ولی الان چند روزه که این میله نیست. میگه مطمئنم آخرین باری که اسلحه‌ام رو تمیز کردم میله سر جاش بود و خب چند روز پیش بود دیگه آخرین بار. خب این برای کارآگاه‌ها واقعا کشف بزرگیه، چون نه تنها اسلحه و نوع مهمات با صحنه حمله به میگن داره جور در میاد، بلکه اون میله تمیز کننده اسلحه هم چیزی نیست که آدم بگه اول تصادفیه دیگه.
از جاش اجازه میگیرن که ما میتونیم بذاره اطراف رو نگاه کنیم و اینجا کارآگاه هایی که دارن رو پرونده میگن کار میکنن و فقط اومدن با جاش حرف بزنن حکم بازرسی خونه رو ندارن. جاش بهشون میگه آره حتما مثلا برید واسه خودتون هر جا رو میخواید نگاه بندازید. و به محض اینکه وارد اتاق وینسنت میشن چشمشون میافته به اون حالا کت یا کاپشنی که روی زمین کنار میز افتاده بود. و این خیلی لحظه مهمیه چون الان دیگه داشتن یک سرنخ مستقیم و محکم بین وینسنت و میگن پیدا میکردن. من میگم کت یا کاپشن چون توی بعضی از منابع گفته بودن کت، بعضی جا گفته بودن کاپشن، ولی من خودم عکسشو که دیدم به نظرم بیشتر شکل کاپشن بود. حالا whatever، مهم اینه که این لباس خیلی مهمه. پلیس بلافاصله از این کت یا کاپشن عکس میگیره و بر اساس همین مدرکی که پیدا کردن میرن حکم بازرسی دریافت میکنن و میان تا خونه رو قشنگ بگردن. دلم برای همخونه های وینسنت میسوزه، یعنی بیچاره‌ها داشتن واسه خودشون زندگیشون رو میکردن، حالا هی تیم پلیس و تحقیقات باید بیاد خونه‌شون رو از اول تا آخر بریزه بیرون و همه جا رو بگرده. برای همین تو انتخاب همخونه آدم باید خیلی حواسش جمع باشه. اون کت رو ضبط میکنن برای اینکه بتونن از روش نمونه برداری انجام بدن، تست دی ان ای بگیرن و کلا ببینن که آیا چیزی پیدا میکنن که به میگن و وینسنت کانکتشون کنه. از اون طرف با همخونه های وینسنت شروع میکنن صحبت کردن در رابطه با اینکه خط زمانی که همه این اتفاقها برای میگن افتاده و کلا اون شب 4 جولای رو بررسی کنن، ببینن وینسنت اون زمان داشته چی کار میکرده. تو همون زمانی که ما گفتیم میگن مهمونی بود، با دوستاش داشت بهش خوش میگذشت، بعد میره پیش دوستش، از دوستش خدافظی میکنه، سوار ماشین خودش میشه که بره خونش بخوابه، وینسنت داشت غلطی میکرد. چیزی که فهمیدن این بود شب 4 جولای یک دوره همی کوچیک توی خونه اینا بوده. چند تا از دوستای وینسنت و همخونه هاش بودن، چند تا هم از همسایه های نزدیکشون اومده بودن. همه دور هم جمع شده بودن، با هم نوشیدنی میخوردن، آتش بازی رو نگاه میکردن تا حدود ساعت 10 شب. بعد از 10 هر کس میره پی زندگی خودش، هر کس میره خونه خودش. یکی از دوستای وینسنت قرار بود اون شب خونه اینا بمونه. قرار میشه تو اتاق وینسنت بخوابه، در حدی که وینسنت تخت خودش رو میده به این دوستش و واسه خودش جا میندازه رو زمین بخوابه. و اون شب وینسنت از همه دیرتر میخوابه چون رفته بود با همسایه بغلیا و نشسته بود با اونها هم داشت بیر میخورد. پلیس با همسایه ها صحبت میکنه. همسایه ها میگن که اون شب وینسنت خیلی مشروب خورد، حداقل 8 تا بیر رو خورده بود. ولی همسایه ها راجع به وینسنت اصلا بد صحبت نمیکنن. میگن وینسنت پرحرف بود ولی خیلی هم بامزه بود، حالش خیلی خوب بود، مودش خوب بود، میگفت، میخندید، شوخی میکرد و ما هیچ عصبانیتی تو رفتار این آدم ندیدیم. یعنی درسته که خیلی زیاد مشروب خورده بود ولی درانک و اوت اف کنترل نبود. و بله معمولا چنین مردهایی تو جمع مردهای دیگه بسیار گوگولی مگولی هن و موضوع اینه که فقط دارن نقش بازی میکنن و اون ماهیت واقعیشون رو موقعی نشون میدن که چشمشون به یک زن میخوره، مخصوصا اگر اون آدم سابقه دار باشه و اون زن رو به چشم تارگت نگاه کنه. اما استیو، اون یکی همخونه وینسنت، به پلیس میگه که حدود ساعت 2 نصف شب من از اتاقم زدم بیرون که برم از دستشویی استفاده کنم و وقتی از لیوینگ روم رد شدم دیدم وینسنت تو جاش نخوابیده، چون خب گفتم تختش رو داده بود به یکی از دوستاش و قرار بود وینسنت توی لیوینگ روم رو زمین بخوابه ولی تو جاش نبود. میگه از پنجره بیرون رو نگاه کردم و ماشین وینسنت رو هم ندیدم. و حدود ساعت 2 صبح چه موقعیه؟ همون موقعیه که میگن با لنزی دارن از خونه اون دوتا رفیقاشون برمیگردن خونه لنزی که بعد میگن ماشین خودش رو برداره و بره خونش. استیو میگه من رفتم خوابیدم، دوباره دور و بر ساعت 4 صبح بیدار شدم و دیدم که همچنان وینسنت توی خونه نیست، اما یک صدایی از توی پارکینگ شنیدم. استیو به پلیس میگه که من دیدم وینسنت توی پارکینگ داره ماشینشو میشوره. هنوز هوا خیلی تاریک بود ولی خب داشت ماشینشو میشست. پلیس بهش میگه برات عجیب نبود که وینسنت داره اون موقع ماشینشو میشوره؟ میگه نه زیاد. پیش خودم گفتم حتما خوابش نرفته داره ماشین میشوره. بهش میگن از کجا زمان رو مطمئنی؟ میگه به خاطر اینکه دوست دخترم هم همون موقع بیدار شده بود. اسم دوست دخترش جسیکا، دوست دختر استیو. میگه دوست دخترم هم بیدار شده بود، اومده بود کنار من وایساد و همون موقع دوست دخترم بهم گفت که بیا بریم بخوابیم، ساعت 4:11 صبح. یکی از همسایه‌های وینسنت یک حرفی میزنه، میگه من حدود ساعت 5:30 صبح دیدم که وینسنت داره تو پارکینگ ماشینش رو میشوره و حتی وقتی منو دید برا من دستم تکون داد و این یعنی وینسنت حدود 1
ساعت و نیم 2 ساعت داره فقط ماشینشو میشوره، اونم نصف شب تا دم صبح. حتی بعدن وینسنت به استیو کلی پوز داده که ببین چقدر توی ماشینم تمیز شده، ببین همه چی نو شده. و برای پلیس این مسئله خیلی مهم بود که چرا یک نفر باید اینطوری ما بین شب و صبح با یک حالت ابسست ماشینش رو بشوره، اونم درست بعد از اینکه چند ساعت از خونه ناپدید شده بود. پلیس با جسیکا هم صحبت میکنه. جسیکا به پلیس میگه جلوی ماشین وینسنت آسیب دیده بود، من دیدم. وقتی که از وینسنت پرسیدم جلوی ماشینت خراب شده چی شده، گفتش که تو ترافیک گیر کرده بودم، مجبور شدم بزنم به یه ماشین دیگه. اما هیچ کدوم از اینا برای کارآگاه‌ها تصادفی نبود، بیشتر شبیه به یک سرنخ خطرناک بودن، چون دقیقاً این همون بازه زمانیه که میگن مورد حمله قرار گرفته بود. اما پلیس خیلی زود سرنخ‌های دیگه‌ای هم راجع به وینسنت پیدا میکنه و میخوایم یک کوچولو از زندگی شخصیش صحبت کنیم که این آدم اصلا داره چیکار میکنه. اون شب که شب 4 جولای بود، وینسنت مثل اینکه خیلی عصبانی بوده. دلیلش هم ماجرایی بود که چند هفته قبل اتفاق افتاده بود. دوست دختر وینسنت یک دختری داشت که تازه از های اسکول فارغ التحصیل شده بود و خانواده برای این دختر جشن فارغ التحصیلی گرفته بودن. خب وینسنت هم تو این جشن شرکت کرده بود و همسر سابق دوست دخترش هم تو این جشن حضور داشت، به خاطر اینکه خب پدر اون دختر میشد دیگه، باید باشه. اسم این آقا جورج و ما باهاش کار داریم. وینسنت با جورج دعواش میشه و یک دعوای شدیدی میکنن، جوری که کلا اون مهمونی رو به هم میریزن، همه چیزو به هم میریزن و میخواستن شدید با هم درگیرشن و خب بیشتر آتیشا رو هم وینسنت داشت به پا میکرد. خانواده دوست دختر وینسنت خیلی ناراحت میشن و بهش میگن که تو این شبی که برای مثلا نوه ما انقدر مهم بوده رو خراب کردی، گند زدی توش و دیگه حق نداری تو جمع خانوادگی ما حضور پیدا کنی. حالا شما این مشکل رو داشته باشی که بعد از اون خانواده دوست دخترش رسما بهش گفتن تو دیگه حق نداری تو جمع‌های ما حاضر بشی. 4 جولای هم خانواده دوست دخترش یک مهمونی گرفته بودن و جورج هم حضور داشت، ولی وینسنت اجازه نداشت تو این مهمونی شرکت کنه. برای همین خیلی عصبانی بود. وینسنت اجازه نداشت اونجا باشه ولی جورج میتونست و وینسنت از این موضوع اصلا خوشحال نبود. این خشم و عصبانیتش رو هم بارها و بارها به جورج نشون داده بودا. یعنی جورج توی صحبتاش با پلیس میگه که کلاً وینسنت همیشه آدم خشمگینی بود. از بیکار بودنش عصبانی بود، از رابطش با دوست دخترش که در حال خراب شدن بود عصبانی بود و خب میشه حدس زد چرا دوست دخترش داشت ترکش میکرد دیگه، چون وینسنت یک مرد بیکاری بود که سابقه خشونت خانگی هم داشت. حالا ماجرای این خشونت خانگی چیه؟ چند ماه قبل دوست دختر وینسنت با یک چشم کبودی برمیگرده پیش خانواده‌اش. خواهرش الیزابت وقتی که میبینه صورت خواهرش اینجوری کبود شده و خب میفهمه obviously این کار وینسنته، وینسنت رو تهدید میکنه که اگر پاتو از زندگی خواهر من نکشی بیرون باهات برخورد جدی و قانونی میکنیم. باز دوباره از همون چیزهایی که من تو پرونده های جنایی هرس میخورم، تهدید چرا میکنی؟ برو برخورد قانونی بکن. چرا به طرف میگی یا میروی یا من زنگ میزنم به پلیس؟ خب برو زنگ بزن، خب برو شکایت کن، خب برو وکیل بگیر. چرا به طرف گرا میدی که طرف فرصت اینو داشته باشه یه کار بدتری بکنه؟ anyways وینسنت که آدمی نبود تا تهدید رو قبول کنه، چون خودش همیشه تهدیدی بود برای زندگی دیگران و اینجوری بود که مادر نذاریده کسی منو تهدید کنه، تو داری منو تهدید میکنی. دوست دخترش و خواهر دوست دخترش الیزابت رو شروع میکنه به تهدید کردن، فقط با این تفاوت که تهدید اونا تهدید خیلی دارکی نبود اما تهدید وینسنت خیلی دارکه. میگه که ببینید با من اینجوری حرف نزنید وگرنه خودت رو میکشم، یعنی داشت به دوست دخترش میگفت بچه هات رو هم میکشم و اجسادتون رو یک جایی میندازم که هیچکی نتونه پیداتون کنه. دقت کنید خیلی این حرف مهمه ها، اجسادتون رو جایی میندازم که هیچ کس نتونه پیداتون کنه. و این وضعیت مدت ها بود تو رابطه وینسنت و دوست دخترش ادامه داشت و خانواده دوست دخترش از ابتدا هم با این رابطه موافق نبودن و اصلا چشم دیدن وینسنت رو نداشتن، چون رابطهشون همیشه پر از خشونت بود. دائما از هم جدا می شدن و بعد وینسنت اون الگوی همیشگی که ما تو کیس های جنایی زیاد بررسی کردیم، به شکرخوری می افتاد، دوباره میرفت سراغ دوست دخترش، عذرخواهی میکرد، لاو بامبینگ میکرد، گس لایتش میکرد و باز دوباره برمیگشتن به هم. یک رابطه کاملا تاکسیک که ریشه این تاکسیک بودن رابطه همش به وینسنت برمیگشت. وینسنت یک مردی بود که خیلی حس مالکیت داشت به همه آدمهای اطرافش، به خصوص به زنی که تو زندگیشه به عنوان پارتنر و دوست دخترش. بسیار پرخاشگر بود، حتی برای مدتی
با دوست دخترش توی یک خونه مشترک به عنوان همخونه زندگی کردن، اما دوست دخترش از میزان مشروب خوردن و همینطور کنترلگری وینسنت اصلاً خوشش نیومد و خونه رو ترک کرد. وینسنت برای مدتی واسه اینکه تظاهر کنه شرایط داره بهتر میشه، شروع میکنه به مصرف یه سری دارو برای کنترل اعصابش. اما درست بعد از چند ماه تمام این داروها رو قطع میکنه و این قطع ناگهانی دارو رفتارش رو نامنظمتر و خطرناکتر هم میکنه. و برسیم به شب 4 جولای که وینسنت زنگ میزنه به دوست دخترش، میگه که منم میخوام تو اون مهمونی که دارید شرکت کنم، من پارتنر تو هم، من فامیلی تو هم، بلا بلا بلا. اما دوست دخترش جوابش رو نمیده، به جاش الیزابت خواهر دوست دخترش گوشی رو میگرفت و به وینسنت میگه ببین دست از سر ما بردار، دست از سر خواهر من بردار، از زندگی ما برو بیرون، خواهر من نمیخواد ببینتت. وینسنت هم که نمیتونست رد شدن رو قبول کنه، عصبانیتش اون شب به اوج میرسه، یعنی واقعا به نقطه انفجار رسیده بود، در حدی که همون شب به جورج، همون همسر سابق دوست دخترش، میگه که من انقدر الان عصبانیم که اگر یک نفر دیگه اذیتم کنه میکشمش. حتی چند وقت پیش به جورج گفته بود من یه سری کارهای خیلی بدی تو زندگیم کردم که نمیتونم به کسی بگم، حتی اگر به تو بگم دیگه منو دوست نداری جورج. حتی بارها جلوی بقیه تظاهر کرده بود که من میخوام اسلحه بردارم و به ماشین‌ها شلیک کنم و شوخی میکرد با این موضوع. مثلا اگر اینجا وایساده بودن که ماشین‌ها داشتن رد میشدن، تظاهر میکرد که اسلحه دستشه و داره به ماشین‌ها شلیک میکنه. حتی یه بار به جورج گفته بود یه بار میبرم جاهایی رو بهت نشون میدم که خیلی راحت میشه توشون جسد پنهان کرد. راستش بعضی از ماها اگر چنین رفتاری رو ببینیم، چنین حرفهایی رو بشنویم، میریم و به پلیس گزارش میدیم. اما چند تا موضوع هست. آیا پلیس این گزارش ها رو واقعا جدی میگیره یا به سادگی عبور میکنه یا میخواد بگه شما مدرکی ندارید بر علیه این آدم؟ خب ما میدونیم تو اکثر مواقع پلیس همچین حرفهایی رو متاسفانه جدی نمیگیره. پس چه اتفاقی میفته؟ شخصی که داره چنین چیزی رو گزارش میده جونش به خطر میفته، چون پلیس رفته اون یکی آدم خطرناک هنوز تو زندگی شخص گزارش دهنده مونده و تبدیل شده به دشمن اون آدم. خیلی‌ها توی چنین شرایطی میترسن که وضعیت براشون بدتر شه، اون شخص مشکوک گیر پلیس نیفته و برای انتقام برگرده. و یا خیلی‌ها همین الگوی رفتاری رو جدی نمیگیرن، مثل خیلی از دوستای وینسنت، مثل همسایه‌هاش که میگفتن خیلی مرد گوگولی بود. حتی خود جورج که این حرفا رو از وینسنت شنیده بود به پلیس میگه که من فکر نمی‌کردم وینسنت انقدر آدم خطرناکی باشه. میگه من فقط فکر می‌کردم زیاده از حد افسرده است و داره دریوری و هزیون میگه، چون که من دیده بودم وینسنت خیلی وقتا هفته‌ها خودش رو توی خونه و اتاقش با پرده‌های کشیده و تاریک حبس می‌کرد. چراغ‌های اتاقش همش خاموش بود و بارها و بارها به من گفته بودش که امیدوارم یک بار با پلیس درگیر شم و پلیس به من شلیک کنه و من از شر این زندگی خلاص شم. میگه من علائم یک آدم افسرده رو می‌دیدم تا یک آدم خطرناک. چیزی که پلیس رو داره حساس‌تر می‌کنه روی این کیس اینه که خونه خواهر دوست دختر وینسنت که اون شب مهمونی توش برگزار شده بود تا خونه لنزی دوست مگن چند دقیقه بیشتر فاصله نداشت و این نزدیک بودن دوتا لوکیشن خیلی ترسناکه. کارآگاه‌ها حدس میزنن که وینسنت توی اون حالت عصبانیت بعد از یک روزی پر از مشروب اسلحه جاش رو برداشته، رفته سمت خانواده دوست دخترش، اما خب نتونسته بره داخل چون میخواسته اون تهدیدی که کرده بود رو عملی کنه، ولی خب راهش ندادن. و همون موقع مگن رو دیده که داشت از توی خیابون جلوی خونه لنزی حالا عبور میکرد یا داشت لنزی رو بغل میکرد. شاید عصبانی بود و دنبال این بودش که عصبانیتش روی که خالی کنه. شاید با دیدن مگن از نظر جنسی تحریک شد، ولی دلیلش هر چیزی که بود تصمیم میگیره مگن رو دنبال کنه. سعی میکنه با ماشینش مگن رو از جاده خارج کنه، موفق نمیشه. مگن مقاومت میکنه و وینسنت مجبور میشه از اسلحه استفاده کنه برای اینکه متوقفش کنه. حالا دوباره برگردیم به شرن که یه سری اتصال‌های بیشتری توی این کیس داره انجام میده. شرن جزو کسایی بود که خیلی اصرار میکنه عکس وینسنت رو پخش کنید و وقتی عکس وینسنت پخش میشه زنی به اسم مارجی با دیدن این عکس وحشت میکنه. مارجی فوری پلیس رو خبر میکنه و میگه که من صاحب این عکس رو میشناسم. مارجی میگه من پارسال دوربر ساعت 3 صبح داشتم بعد از شیفتم که تو رستوران تموم شده بود رانندگی میکردم برم سمت خونه. تو کدوم هایوی؟ همون هایویی که مگن هم داخلش رانندگی کرده بود و رسیده بود به اون چهارراه، به اون حالا به اصطلاح چراغ قرمزه.
میگه داشتم اونجا رانندگی میکردم و مورد حمله همین مرد قرار گرفتم. حتی اون شب رو گزارش هم داده بودم و پلیس ها نتونسته بودن شخص مهاجم رو پیدا کنن. مارجی میگه یک ماشینی چراغ خاموش پشت سر من داشت میومد، دنبالم کرده بود و بعد هی با ماشینش نزدیک من میشد و تلاش داشت که من رو از جاده منحرف کنه. میگه هر بار که سرعتمو بیشتر میکردم اونم سرعتش رو بیشتر میکرد و سعی داشت که بزنه به ماشینم و هر بار سرعتم رو کم میکردم تلاش داشت که من رو منحرف کنه بکشونه تو خاکی. میگه حتی من تلاش کردم از هایوی خارج شم ولی اون مرد ولکن نبود و همه جا داشت دنبال من میومد. از شانس خوب مارجی همون لحظه اون طرفتر یک ماشین پلیسی میبینه که در حال گشت زدن بود و با سرعت خودش رو میرسونه به اون ماشین پلیس. خب طبیعتاً وینسنت دیگه اینجا دنبالش نمیکنه. همه چیز رو برای پلیس ها تعریف میکنه، جزئیات دقیق ماشین رو میگه، به علاوه این که میگه این آدم یک آرم آتش نشانی رو شیشه عقب ماشینش داشت و این دقیقاً همون آرمیه که وینسنت پشت ماشینش زده بود. مارجی میگه من انقدر از این آدم ترسیده بودم که صورتش همیشه تو ذهنم میمونه. برای همین وقتی عکسش رو دیده بود یادش اومده بود که این همونیه که پارسال به من حمله کرده. و این داره به ما چیو میگه بچه‌ها؟ داره نشون میده این اصلا عادت وینسنت بوده. عادتش بوده که نصف شبا راه بیفته تو خیابونا و زنهایی که دارن مثلا تو خیابون نصف شب رانندگی میکنن و تلاش کنه از جاده منحرف کنه. دقیقاً مثل همون اتفاقی که سر مگن اومده. وقتی ماشین وینسنت رو بررسی کردن فهمیدن سمت راستش آسیب دیده و سپر جلوش هم کنده شده، همونطوری که دوست دختره که از همخونه هاش گفته بود. الان دیگه اسلحه، ژاکت مگن و همین ماشین رفتن برای آزمایش توی آزمایشگاه جنایی همراه با یک عالمه مدارک دیگه که قبلا از خونه وینسنت جمع کردن. اما این پروسه یک پروسه زمانبریه و پلیسا نمیخوان بشینن دست رو دست بذارن. میگن که بذار با وینسنت مستقیم صحبت کنیم، شاید بتونیم ازش اعتراف بگیریم. میشوننش توی اتاق بازجویی و تلاششون این بود که با فشار آوردن بهش، با رو کردن تمام مدارکی که جمع کردن، با رو کردن ویدیوها مجبورش کنن که اعتراف کنه. چون ببینید مدارکی که جمع کرده بودن بر علیهش واقعا انکارناپذیر بود، گرچه وینسنت انکار میکنه. اما خب تیپ افتر تیپ، عکس بعد از عکس، هی مدارک مختلف رو برش رو میکنن و وینسنت دیگه واقعا نمیتونست بگه نه. یعنی خیلی شما باید پر رو باشی که تو این مرحله بگی نه. اونجا اعتراف میکنه که آره من به چند تا دختر حمله کرده بودم قبلا، اما هیچ جزئیاتی نمیده و حتی سعی میکنه این حمله ها رو خیلی کوچیک جلوه بده. حتی به پلیس میگه دلیل این عصبانیتی که من داشتم دوست دخترم بود. دوست دخترم باعث عصبانیت و خشم من تو زندگیم شده. ای بابا مرد، تو چقدر غم داری تو زندگیت. من از شدت بغض دیگه نمیتونم کیسو ادامه بدم. تو فقط یک آدم بیکار، تنبل، همیشه مست، خشمگین و عصبانی بودی که دوست دخترت رو کتک میزدی و خودش و بچه‌هاش رو تهدید کرده بودی که جوری میکشمتون که جسدتون هم کسی نتونه پیدا کنه. این انصاف نیست که دوست دخترت بعد از تمام اینا ترکت کرده باشه و باعث عصبانیتت شده باشه. ای بابا دلم گرفت برای وینسنت. وینسنت اعتراف میکنه که قربانی‌هاش رو تعقیب میکرده، از پشت پنجره خونه ها نگاهشون میکرده، برنامه‌های روزانه‌شون رو یادداشت میکرده، حتی وقتی خونه نبودن یا خواب بودن بارها وارد خونه‌شون شده. میگه حتی من این نقشه ها رو بارها تمرین کردم. میخواستم با محیط خونه قربانی هام در آینده آشنا شم و بعد با مسک و دستکش میرفتم سراغشون تا هیچ اثری از خودم به جا نذارم و از همه چیز هم فیلم میگرفتم. ولی اعترافاتش فقط مربوط به قربانی‌های تجاوزشن و نه مگن. کارآگاه ریک میفهمه که اوکی وینسنت از این جونه برای بدقلقه و باید یه جور دیگه ای دلش رو به دست بیارم. شروع میکنه باهاش گرم گرفتن، از در داداش خودمی و رفیقمی وارد شدن. از سرگرمی‌های خودش صحبت میکنه، از سرگرمی‌های وینسنت میپرسه، از شخصیتش میپرسه، از خانواده‌اش میپرسه، از اینکه چی خوشحالت میکنه. وینسنت هم مدام داشت از میزان علاقه شدیدی که به دوست دخترش و بچه‌های دوست دخترش داره صحبت میکرد. از عشق زیاد میخواست بکشتشون و جسدشون رو یه جا مخفی کنه. anyways همونجا بود که کاراگاه فرصت رو خیلی مناسب میبینه و تصمیم میگیره که اینجا جاییه که من با احساسات وینسنت بازی کنم. میگه که تو خودت بچه نداری ولی بچه‌های دوست دخترت رو خیلی دوست داری به گفته خودت. وینسنت هم میگه آره دقیقاً. میگه فکر کن این بچه‌هایی که خیلی دوستشون داری اگر یکیشون یه روز گم بشه چه حسی پیدا میکنی؟ و وینسنت
فیسش یهو تغییر میکنه، یهو این رو به اون رو میشه. بعد از این سوال سنگین ساکت میشه، سوالهای بعدی رو جواب نمیده، هیچ حرفی نمیزنه و از اینجا به بعد که بحث داشت راجع به میگن میرفت جلو، دیگه سکوت میکنه. تنها چیزی که میگفت قسم خوردن راجع به این بود که من به پرونده میگن ربطی ندارم. قسم میخوردا. کارگاه‌ها اینجوری بودن که ببین دم خروستو باور کنیم یا قسم حضرت عباستو. دم خروست خب همون مدارکیه که ما بر علیه داریم. سعی کردن بهش فشار بیارن ولی هر چی بیشتر جلو میرفتن وینسنت بیشتر و بیشتر حالت دفاعی میگرفت و در نهایت هم میگه که من دیگه نمیخوام با هم صحبت کنیم و بازجویی رو قطع میکنه. با این حال کارآگاه‌ها مدارک کافی داشتن، اما چند تا چیز اینجا خیلی مهمه. چند تا چیزی که یه ذره دست و پای دادستانی و کارآگاه‌ها و اینا رو سست میکنه که کیسو به دادگاه بکشونن. مهمترین چیز چیه؟ اینکه جسد میگن هنوز پیدا نشده. و بله برای این میگم جسد که دیگه الان همه پلیس‌ها باور دارن میگن به قتل رسیده. برای همین 3 آگوست تیم‌های جستجو همراه با سگ‌های خونیاب و سگ‌های مخصوص پیدا کردن جسد راهی دره‌های دورافتاده ونچورا شدن. همون جایی که وینسنت به جورج گفته بود میتونه جسد رو طوری قایم کنه که هیچ وقت پیدا نشه. منطقه‌های دورافتاده‌ای که متاسفانه به عنوان محل مخصوص رها کردن جسد شناخته شده بودند و خیلی هم دور نبود از جایی که ماشین میگن پیدا شده بود. حدود 20 مایلی اونجا بود. حدود 3000 نفر توی این عملیات شرکت کردن، از جمله مادر میگن. اونا کل اون مناطق صعب العبور رو وجب به وجب گشتن، جایی که در حالت عادی خیلی زیباست، پر از مسیرهای پیاده روی و چشم اندازهای غروب خورشید و ایناست، اما از یک پوینتی هم نگاه کنی میتونه وحشتناک باشه، چون در رأس، چون شما خیلی راحت میتونی هر چیزی رو توش قایم کنی. و الان این گروه حدود 3000 نفره برای پیاده روی رفته بودن تا دنبال جسد یک زن جوون بگردن. همزمان تیم CSI توی آپارتمان میگن دنبال پیدا کردن نمونه DNA بودن که بتونن در آینده با چیزهایی که از خونه وینسنت پیدا کردن تطابق بدن و کیس رو حل کنن. بریم سراغ اون ژاکت سبز تیره‌ای که پیدا کردن. ژاکت، کد، کاپشن، هر اسمی من بهش دادم تو این پرونده. وقتی اون ژاکت رو بررسی میکنن یک سوراخی پایینش پیدا میکنن. در ظاهر هیچ لکه خونی روی اون ژاکت وجود نداشت، احتمالاً به خاطر اینکه وینسنت خیلی محتاط بوده. اما وقتی زیر میکروسکوپ گذاشتن ذره‌های خون رو دیدن و آزمایش‌ها نشون داد که اون قطره‌های خون متعلق به میگنه. رفتن سراغ ماشین وینسنت. خب ما گفتیم وینسنت سعی کرده بود همه چیز رو تو ماشینش بشوره، تمام صندلی‌ها رو شامپو زده بود، همه جا رو تمیز کرده بود، ولی وقتی کارآگاه‌ها لومینول استفاده کردن دیدن داخل ماشین وینسنت پر از لکه خونه و خب داشتن یک الگویی رو نشون میدادن که تو ماشین وینسنت چه اتفاقی افتاده. مشکل اصلی ولی این بود که نمیتونستن DNA به دست بیارن، به خاطر اینکه خب شسته شده بود دیگه، ولی الگوی خون حرف زیادی برای گفتن داشت. روی صندلی شاگرد یه لکه افقی از بالا تا پایین دیده میشد. همین نشون میداد که میگن اونجا نشسته بود درست کنار وینسنت وقتی که وینسنت داشت رانندگی میکرد. خب الان همه چیز داره مشخص میشه توی این کیس. کت میگن با لکه های خونی که متعلق به خودشه و این کت داخل خونه وینسنت پیدا شده. ماشین وینسنت شواهدی از خون داخل خودش داره. اسلحه مطابقت داره و حرفهای شاهدها و دور و بریای وینسنت هم داره همه چیز رو اون خط زمانی رو تکمیل میکنه. اما مشکل اینجا بود که وکیل مدافع وینسنت اگر ذره‌ای کار بلد بود میتونست همه اینا رو زیر سوال ببره. چرا؟ چون ماشین به اسم وینسنت نبود و به اسم دوست دخترش بود و حتی آدم‌های دیگه‌ای هم به این ماشین دسترسی داشتن. این یعنی مدرک مستقیمی که وینسنت رو به کت، به ماشین و به اسلحه همزمان متصل کنه وجود نداره. برای همین پلیس به یک مدرک محکم‌تری نیاز داشت، به جز اینکه حالا جسد رو ندارن، به یه تار مو، به یه فیبر، به یه DNA، به هر چیزی که بتونه وینسنت رو مستقیم گره بزنه به این کیس. بازسازی DNA هم از صندلی‌های ماشینش قابل انجام شدن نبود دیگه، به خاطر اینکه وینسنت کل ماشین رو شسته بود. یعنی میدونستن که تو ماشینش خون وجود داره ولی نمیتونستن ثابت کنن که این خون متعلق به میگن بوده یا نه. تیمای جستجو هنوز توی اون منطقه چیزی پیدا نکرده بودن. ولی همون روز یک زنی به پلیس زنگ میزنه. میگه که من داشتم سگم رو توی مسیر همون دره میگردوندم و سگم به طرز عجیبی منو کشون سمت یکی از دره‌های عمیق.
بعد من همون موقع دیدم که از بالا سرم هلیکوپترهای جستجوی پلیس داره رد میشه و خب پیش خودم گفتم شاید پلیس دنبال یه چیزی میگرده و سگ منم داره همچین ریاکشنی نشون میده، بی ربط نباشه. پلیس این تماس رو خیلی جدی میگیره. سگای جستجوگرشون رو میبرن سمت اون منطقه. یک سگی که خیلی کارش خوب بود به اسم بلا رو وارد ماجرا میکنن. بلا یک سگ جسدیاب بسیار بسیار حرفه‌ای بود. وقتی رسید نزدیک به اون دره، به شدت شروع کرد کشیدن مربیهاش به سمت اون دره، چون بوی جسد رو حس کرده بود و حتی بوی جسد انقدر زیاد بود که مربیش هم بوی جسد رو فهمیده بود. بلا جلوی یک پرتگاه 5 فوتی وایساد، همون علامتی رو داد که وقتی بوی جسد انسان رو میفهمید همیشه میداد. تیم رفتن پایین تا ببینن که پایین چی پیدا میکنن. سگ اونا رو به سمت یک نقطه پنهانی توی بوته های خیلی زیادی هدایت کرد و دوباره نشست همونجا خیره به سمت اون بوته ها و این یعنی پایان جستجو. یه سری آشغال و بوته و اینا اونجا بود، میزنن کنار و خیلی زود بقایای مگن رو پیدا میکنن. از همون ابتدا فهمیدن که جسد متعلق به مگنه، نه به خاطر لباسهایی که تن مگن بود، چون تو بیانست مگن تقریبا نیمه برهنه بود، بلکه به خاطر حلقه‌ای که دستش بود، حلقه‌ای که اوایل کیس بهش اشاره کردیم، گفتیم مادرش براش خریده بود و مگن خیلی این حلقه رو دوست داشت و هیچ وقت دستش در نمی آورد. وقتی که بدن مگن رو پیدا کردن حدود 1 ماه بود که توی طبیعت توی اون دره رها شده بود و خب شدت تجزیه‌اش خیلی رفته بود بالا. اما توی اون آفتاب داغی که داشت مستقیم روی این جسد میتابید، یک چیزی نظر بازپرس ها رو جلب میکنه. دونه های ریز و براق اکلیلای قرمزی که لابلای موهای مگن داشت میدرخشید. این اکلیل یه برند معروف و ترندی بود توی اون زمان، اکلیلی که اون روزا توی فروشگاه‌ها زیاد فروخته میشد و خیلی از زنا برای آرایش صورت یا حتی موهاشون ازش استفاده میکردن. اون شب لنزی یه مقدار از این اکلیل رو روی خودش و بقیه زنا پاشیده بود تا جشنشون قشنگ‌تر شه و هیچ وقت فکرشو نمیکرد که همین جزئیات کوچیک بعداً تبدیل بشه به یکی از مهمترین مدارک قتل بهترین دوستش. 6 ساعت طول میکشه تا بتونن جسد مگن رو از دره بکشن بالا. جسدش حدود 30 سانتی متر زیر زباله ها دفن شده بود. یک عالمه هم شاخه و بوته و آشغال ریخته شده بود روش، یه حالتی که پنهان بمونه این جسد. وقتی خبر پیدا شدن جسد مگن به اطرافیانش رسید، حال همه بد بود، به خاطر اینکه با وجود گذر حتی 1 ماه همه باز ته دلشون امید داشتن که شاید مگن یک جای زندانی شده باشه، شاید بتونیم زنده به دستش بیاریم، مثل بعضی از کیس های نادری که گروگان گرفته میشن، زندانی میشن و بعد زنده میتونیم پیداشون کنیم. خبر مرگ مگن هم به سرعت تو کل جامعه پخش شد. جامعه‌ای که با تمام امید داشتن دنبال مگن میگشتن، منتظر این بودن، امید داشتن که مگن پیدا شه. صدها داوطلبی که روزها و شبها محله‌های مختلف رو زیر و رو کرده بودن به امید اینکه مگن رو پیدا کنن، یک عالمه پوستر به در و دیوار زده بودن و همه‌شون در کنار خانواده مگن وایساده بودن تا سرنخی پیدا کنن. اما الان قلب همه شکسته بود و واقعا مرگ مگن یک تراژدی خانوادگی نبود، بلکه یک غم جمعی بود که روشونه کل جامعه اون شهر داشت سنگینی میکرد. توی کالبد شکافی دکتر جزئیاتو به دقت بررسی میکنه. مگن با یک لباس سبز جذب و یک شورت توری سفید پیدا شد. روی پهلو خوابیده بود، دست چپ روی بدنش بود و دست راستش بالای سرش قرار داشت. و این یک سوالی به وجود میاره، آیا کسی اونو توی اون حالت قرار داده بود یا خودش به خاطر درد و جراحاتی که داشت اونجوری افتاده بود؟ اما چیزی که نظر همه رو جلب کرد و من اوایل کیس ازش صحبت کردم و بهتون گفتم توجه کنید و الان میخوایم بهش برگردیم، شورتی بود که پای مگن بود. گفتیم مگن چی پاش بود؟ یک شورت سفید توری. اما دوست مگن گفته بود مگن اون روز پریود شده بود و یک شورت سفید ساده از دوستش گرفته بود و امکان نداره مگن شورتش رو عوض کرده باشه. چون ببینید، حالا البته همه خانم ها این توضیحات رو میدونن ولی من میخوام بهش اشاره کنم. خانم ها توی دوران پریود نمیتونن شورت های فانتزی و مثلا جینگول پینگول بپوشن، به خاطر اینکه اون پد بهداشتی روی شورت خوب قرار نمیگیره و باید یک شورت کامفورتبل بپوشن، یک شورت ساده، یک شورتی که پد روش خوب قرار بگیره. و مگن هم همین شورت رو از دوستش گرفته بود. اما الان تنش یک شورت تقریبا فانتزی بود، یک شورت توری و هیچ اثری هم از پد بهداشتی روی اون شورت دیده نمیشد. شلوار مگن هم غیب شده بود.
پس این نشونه ها داره به کارآگاه ها میگه یک نفر شلوار مگن رو درآورده که بهش تجاوز کنه، شورتش رو هم درآورده و یک شورت دیگه ای پای مگن کرده. کی یک عالم لباسی رو شورت و سوتین از قربانی هاش جمع میکرد؟ وینسنت. پزشک قانونی تایید کرد که مگن مورد هدف گلوله قرار گرفته. گلوله هیچ شریان اصلیش رو پاره نکرده و حتی به نظر نمی رسید که نخاعش هم آسیب دیده باشه. گلوله در واقع نزدیک به ستون فقراتش متوقف شده بود، اما باعث فلجی یا بیهوشی فوریش نشده بوده. دکتر میگه مگن بعد از شلیک هنوز هوشیار بوده، از وضعیت خودش خبر داشته، احتمالاً تمام لحظه های تجاوز رو متوجه شده و تا زمانی که بمیره فقط و فقط درد و وحشت اون لحظه ها رو تجربه کرده. فکری که برای همه غیر قابل تحمل و دلخراش بود. چون ببینید همه اینطوریان که اوکی باشه، جسد مگن پیدا شد، کاش زجر نمی کشید، کاش راحت از دنیا می رفت. خونریزی داخلی که مگن داشت آهسته پیش رفته بود و این یعنی اگر تنها بعد از نیم ساعت که تیراندازی واسش اتفاق افتاده بود مراقبت‌های پزشکی بهش میرسید، زنده میموند و نمیمرد. تصور این که مگن توی اون دره تک و تنها نصف شب تنها مونده و کلی خونریزی داشته و بهش تجاوز شده و کلی وحشت کرده و هیچ کس نبوده که به دادش برسه، برای خانواده و دوستاش غیر قابل تحمل بود. و برسیم به اون بخش تجاوز به مگن. همه میدونستن که وینسنت چه عادتی با قربانی‌هاش داشت و اصلا اون یک متجاوز سریالی قبل از اینکه قاتل بشه. اما متاسفانه به خاطر تجزیه بیش از حد جسد، بررسی اندام جنسی مگن اصلا امکان پذیر نبود. هیچ رد دی ان ای نمیتونستن به دست بیارن و حتی روند تجزیه انقدر شدید بود که لباسهایی هم که تن مگن بود بیشترش از بین رفته بود. اما تو همین زمان قربانی‌های دیگه وینسنت یکی یکی برای بازجویی اومدن و بعضی از لباسزیراشون رو بین وسایل پیدا شده توی خونه وینسنت شناسایی کردن. مشخص شد که وینسنت وسواس خیلی خاصی روی شورت‌های توری داشت. جوری که حتی دوستاش با شوخی میگفتن وینسنت یه مهارتی داره که از چند متری میتونه شورت توری زنها رو تشخیص بده. یکی از قربانی‌های وینسنت یک دختر 18 ساله‌ای بود. ساعت 4 صبح 14 جون سال 1997 وقتی که بیدار شد یک مردی رو با چاقو توی خونه‌شون دید. اون مرد تهدید کرد که جیغ نزن وگرنه میکشمت، اما اون دختر جیغ زد، پدرش رو صدا کرد و مرد ترسید و فرار کرد. اما وقتی که چراغا رو روشن کردن و اون دختر اتاقش رو گشت، دیدش که چند تا از شورت‌های توریش ناپدید شدن. این اولین قربانی وینسنت بود. نهمین قربانیش، من دارم قربانی‌های مهمش رو، یعنی قربانی‌هایشون که روایت‌هاشون رو گفتن و حالا یک چیزی برای گفته شدن راجع به روایت‌هاشون وجود داره رو میگم. اما خب اسم نداریم ازشون دیگه، در جریان باشید. این قربانی بعدی که دارم ازش صحبت می‌کنم قربانی نهم وینسنت. حالا ما چون اسم واقعیش رو نمی‌دونیم بیاید سارا صداش کنیم. سارا حدود 20 سالش بود و 20 مارس سال 2000 حمله براش اتفاق افتاد. ساعت 3 صبح تو اتاق خودش بود که می‌بینه یک مرد غریبه‌ای وارد اتاقش میشه. اون مرد خودش رو پلیس معرفی میکنه، اما خیلی زود به خاطر رفتاری که داشت نشون میداد سارا فهمید که این آدم دزد یا مهاجم یا متجاوز یا حتی قاتله، ولی هر چی که از پلیس نیست. و وقتی که اون مرد متوجه شد سارا فهمیده که آره من پلیس نیستم، رفتارش عوض شد. از آشپزخونه یک چاقو برداشت، شروع کرد سارا رو تهدید کردن، خواسته های عجیب جنسی داشت، ازش میخواد که کشوی لباس زیرهاش رو باز کنه و یک شورت توری بهش بده. سارا مجبور شد گوش کنه. بعد که این کارو کرد یه چیزی کشید سر سارا و شروع کرد ازش عکس گرفتن. سارا بعدها توی یه دونه از همون ویدیوهایی که وینسنت گرفته بود شناسایی میشه. بعد یه سری جمله‌های تهوع‌آور هم به سارا گفته بود توی اون ویدیو. مثلا در حالی که داشت بهش تجاوز میکرد بهش میگفت که ببین من میخوام باهات ازدواج کنم، ما میخوایم با هم یک عالمه بچه بیاریم و اینا رو در حالی داره میگه که داره به سارا تجاوز میکنه. چقدر من از وینسنت بدم میاد الان که دارم فکر میکنم. وینسنت همون کیف مشکی رو همراه خودش داشت و توی اون کیف مشکیش همیشه یک سری شورت به صورت وسواسگونه گذاشته بود. پس احتمال زیاد اون شبی هم که به مگن حمله کرده بود اون کیف مشکی همراهش بود و خیلی راحت میتونست یه دونه از همون شورتای توری که همیشه تو اون کیف هست و پای مگن کنه. دوست دختر وینسنت هم شروع میکنه همکاری کردن با پلیس. البته یه ذره دو دل بود، نمیشه گفت دو دل، میشه گفت بیشتر ترسیده بود و یا حتی شاید بشه گفت شرم داشت، یه مقدار شرم از این که من چطوری با چنین هیولایی توی رابطه بودم. تصور این که کسی که بهش اعتماد کرده بود و دوستش داشت چنین جنایت‌هایی مرتکب شده.
این برای آدم میتونه غیر قابل هضم باشه، در حالی که این زن هیچ تقصیری نداشت، خودش هم نوعی قربانی بود توی رابطه با وینسنت. به هر حال با یک خطی که مکالماتشون ضبط میشده توسط پلیس به وینسنت زنگ میزنه تا بتونه احساسیش کنه و ازش اعتراف بگیره. اما خب وینسنت همه چیزو انکار کرد و حتی گفت که دارن برای من پاپوش درست میکنن. حتی گفت نه، این چیزایی که پلیسا میگن خیلی بزرگ نمایی کردن. من اولا تعداد قربانی ها اینقدر زیاد نبود، بعدم اینکه حمله های من اینقدر شدید نبود. دارن الکی به ماجرا پر و بال میدن. تو بشنو و باور نکن. love of my life. مردی داره این حرفو میزنه که به 11 تجاوز و 1 قتل متهمه. اما باز برگردیم به تلاش‌های پلیس برای جمع کردن اویدنس و محکم کردن کیس برای بردن به دادگاه. برگردیم به اکلیل‌هایی که از روی لباس مگن پیدا کردن. پلیس صندلی‌ها و روکش‌های ماشین وینسنت و حتی صندوق عقبش رو با نوارچسب جمع‌آوری کرد و زیر میکروسکوپ بررسی کردن. و چی پیدا کردن؟ رد همون اکلیل‌های قرمز رو دیدن. همون اکلیل‌ها روی کاپشن مگن هم پیدا شد و توی موهای مگن هم بود. زیر میکروسکوپ فهمیدن که اون اکلیل یک شکل 6 ضلعی داره. یه طرفش قرمزه، یه طرفش نقره‌ای و همین باعث میشه که برق خاصی بزنه. با اینکه سایزش خیلی ریزه ولی چیز خیلی تابلوییه. همین ریز بودنش باعث میشه که راحت همه جا منتقل شه و خیلی سخت پاک شه. حتی وقتی اسلحه رو هم بررسی کردن، 1 دونه، دقت کنید، 1 دونه اکلیل روش پیدا کردن. همین یه دونه با اینکه خیلی کمه کافی بود تا بتونن کیس رو با خیال راحت ببرن دادگاه. 10 آگوست 2001 وینسنت توی دادگاه وایساد و با 62 اتهام مختلف روبرو بود. از ورود غیرقانونی به خونه ها و استاک کردن زنها گرفته تا حمله های فیزیکی، تجاوز و در نهایت قتل مگن. و واقعا باور کردنی نیست که یه چیز به ظاهر انقدر بی اهمیت مثل اکلیل تونسته باشه حلقه نهایی این پرونده جنون آمیز رو ببنده. رول نمبر 1: به عنوان خانم همیشه از اکلیل استفاده کنیم که حداقل اگر اتفاقی برامون افتاد دست اون مرد مجرم رو کنیم. درسته که وینسنت ادعای بیگناهی کرده بود و خب وقتی که ادعای بیگناهی میکنه یعنی داستانی نداره که توی دادگاه تعریف کنه. اما دادستانها با توجه به تمام صحبت‌هایی که با اطرافیان وینسنت، با اطرافیان مگن کرده بودن، تونستن یک خط زمانی درست کنن، یک حدسایی بزنن و همون چیزهایی که من هم برای شما تعریف کردم، همون داستان رو توی دادگاه به عنوان تئوری میارن که چه اتفاقهایی افتاد که وینسنت مگن رو دید و بعدش چجوری از جاده منحرفش کرد و بعد باهاش شکار کرد و همه چیزایی که تا اینجا هم ما تعریف کردیم. من این بخش رو از روی نظریه دادستانی برداشتم و بهتون گفتم. مگن ظاهری داشت شبیه همه قربانی‌های قبلی وینسنت. ریزاندام بود، موهاش تیره بود و درست شبیه دوست دختر وینسنت بود. مشخص نیست چه از روی خشم چه از روی تمایل به تکرار الگوی بیمارگونه‌اش تصمیم گرفته بود که مگن قربانی بعدیش باشه. پلیسا باور داشتن که وینسنت شاید فردای اون شب دوباره برگشته باشه تا مطمئن بشه که جسد رو به خوبی پنهان کرده، چون که خب اون شب سعی کرده بود خیلی سریع رهاش کنه و بعد برگشته بود خونه و شروع کرده بود به تمیز کردن ماشینش. دلیل اصلی مرگ مگن به احتمال زیاد عفونت شدید داخلی بود. گلوله از روده‌هاش رد شده بود و باکتری وارد شکمش شده بود و همون باعث مسمومیت خون و در نهایت یک مرگ تدریجی و وحشتناک شده بود. وینسنت توی سلولش یه بار تلاش میکنه که خودکشی کنه اما موفق نمیشه. تقریباً 2 سال بعد محاکمه هاش مربوط به قتل مگن آغاز میشه، یعنی توی 5 می سال 2003 و دادستان تمام تلاشش رو کرد که تصویری که ازش نشون میده تصویر یک مردی باشه که نه تنها خیلی خشن بود بلکه حساب شده و منظم و با برنامه‌ریزی قبلی عمل میکرد. میگه که برای حملش با دقت برنامه‌ریزی کرده بود. برای همه حمله‌هاش این کارو میکرد. میرفت خونه مردم، مسک میزد، قربانی‌ها رو میبست، ازشون ویدیو میگرفت. اما وکلای وینسنت میگن که نه، این آدم خیلی بی‌ثباته، بیماری روانی داره، ثبات شخصیتی نداره. ادعا کردن که اون شب فقط از روی خشم و آشفتگی دست به قتل زده و برنامه قبلی در کار نبوده. دادگاه‌های این کیس خیلی پرحاشیه بود و خیلی ها اومدن شهادت دادن و من سعی میکنم خلاصه ترین حالت ممکن رو بهتون بگم. یکی از کسایی که اومد شهادت داد لنزی بود، صمیمی‌ترین دوست مگن. میگه که چطور بعد از به قتل رسیدن دوستش زندگی خودش و خانواده مگن و خانواده خودش از هم پاشیده، چون اینا همه با هم یک فامیلی بودن. اما تیم دفاع وینسنت تصمیم میگیره که بگه لنزی صلاحیت شهادت دادن رو نداره چون که سلامت روانش به هم ریخته. سعی میکنن شهادتش رو بی‌اعتبار کنن و میدونید چرا سلامت روان لنزی به هم ریخته؟
لینزی از بعد از قتل دوستش زندگیش کاملا به هم ریخت. بله دارم میگن شهادت این زن اعتبار نداره به خاطر اینکه سلامت روان نداره و کی باعث نبود سلامت روانش الان؟ همین مردی که اینجا تو دادگاه وایساده، وینسنت خان. توی دادگاه یه چیز دیگه هم معلوم میشه که وینسنت وقتی 22 سالش بوده یک تصادف شدیدی داشته با ماشین که یکی از دوست دخترهای سابقش و کودک خردسال دوست دخترش هم توی این ماشین بوده. با هم تو ماشین دعواشون میشه و ماشین خیلی یهویی منحرف میشه. اما مشخص میشه که وینسنت از قصد این کارو کرده بوده. خوشبختانه کسی توی این تصادف نمیمیره، اما خیلی این موضوع دارکه. یعنی وینسنت از سن 22 سالگیش همچین افکار تاریکی داشته و اینقدر خشن بوده و وقتی عصبانی میشده دیگه براش مهم نبوده من دوست دخترم و کودک خردسالش توی ماشینن. ماشین رو منحرف کرده از جاده. وکیلای مدافع تلاش کردن با گفتن اینکه بگن پدرش الکلی و خشن بوده، دوران کودکی وینسنت سخت بوده و براش تخفیف بگیرن. حتی ادعا کردن شاید همین گذشته سختی که داشته باعث شده خشونت علیه زنا براش تبدیل به نوعی تحریک بشه. اما دادگاه این حرفا رو قبول نکرد. گذشته سخت هیچ وقت توجیهی برای قتل عمد نیست. هیئت منصفه در نهایت حکم اعدام رو برای وینسنت صادر کرد. وقتی حکم خونده شد هیچ واکنشی نشون نداد، نه فریاد زد، نه گریه کرد و نه هیچ تغییری توی صورتش به وجود اومد. بازپرسایی که روی این پرونده کار میکردن بعدن گفتن ما مطمئن بودیم که اگر وینسنت دستگیر نمیشد دوباره دست به قتل میزد و پتانسیل قاتل سریالی شدن رو داشت. با اینکه حکم اعدام گرفته بود، اما از یک سالی به بعد حکم اعدام توی کالیفرنیا متوقف شد. پس وینسنت اعدام نشده و هنوز تو زندانه. اما خب حداقل حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط داره. حداقل خوبش اینه که دیگه نمیتونه به جامعه برگرده و به کسی آسیب بزنه. اما آیا اسمش عدالته؟ برای خانواده میگن نه. هیچ کس نمیتونه اون خلأ رو، نبود میگن رو براشون پر کنه و به خانواده میگن یک کلوزری بده. مادر میگن و تعدادی از دوستاش توی جایی که جسد میگن پیدا شده بود جمع شدن، تولد 21 سالگیش رو جشن گرفتن. اونجا یک نیمکت به یادش درست کردن و روی اون نیمکت نوشتن Be aware, be careful, look out for each other. یعنی آگاه باشید، مراقب باشید و هوای همدیگر رو داشته باشید. و مثل روال همیشگی قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم بیایید چند لحظه راجع به مقتول امروز صحبت کنیم. میگن همیشه نوری بود که زندگی اطرافیانش رو روشن میکرد. زنی بود پر از شادی که همه چیز رو به شکل زیبایی تغییر میداد. میگن پر از انرژی بود، همیشه میخندید و سرشار بود از شور و شوق زندگی. با از دست دادنش همه احساس کردن مهمترین بخش وجودشون برای همیشه از بین رفته. یاد میگن زنده و گرامی. مرسی که تا اینجا من همراه بودید. اگر که پرونده رو دوست داشتید و پرونده های جنایی رو کلا دوست دارید خیلی خوشحال میشم که سابسکرایب کنید. کیس امروز خیلی دردناک بود چون یک عالمه آدم دور و بر میگن بودن که دوستش داشتن، مراقبش بودن. خود میگن خیلی آدمی بود که حواسش همیشه به همه چیز بود. اما واقعیت اینه که مردهای مهاجم بین ما هستن، بین ما زندگی میکنن و هیچ کس، حتی محتاط ترین آدم‌ها، همیشه از دست اینجور مردها در امان نیستن. و اما راجع به لباس امروز، من اینو تو کالکشن پرادا دیدم، خیلی ازش خوشم اومد. رنگ سبز و سرمه‌ای یک کانتراست خیلی بولدی میسازه و البته ترکیب رنگ شبیه ترکیب رنگ همون کت، ژاکت، کاپشن که من کشتم خودم و آخرم یک اسم درستی نگفتم، شبیه اون لباس میگن بود. و بچه‌ها خیلی تعریف کردنی براتون دارم، ولی واقعیت الان که من دارم این پرونده رو کاور میکنم نصف شب شده. برخلاف روال همیشگیه، میدونم. من همیشه بهتون گفتم صبح زود میشینم کیسو کاور میکنم و نمیخواستم اصلا امروز این پرونده رو کاور کنم. من دقیقاً 23 دقیقه دیگه رانندم میاد دنبالم که برم سمت فرودگاه و بله پرواز دارم و پیش خودم گفتم این چند ساعتی که بیکارم قبل از اینکه سوار ماشین شم و برم سمت فرودگاه بشینم پرونده رو براتون کاور کنم. میدونستم طولانیه ولی فکر نمی‌کردم انقدر طولانی شه و الان خیلی عجله دارم و باید زود برم به خاطر اینکه میترسم به فرودگاه نرسم. دلیل اینم که چارلی رو امروز کمتر توی پرونده دیدید اینه که آخر شبه و دوست داره شبا بره تو اتاق خودش تو تختش بخوابه و خب منم نمیخوام زورش کنم که بیا بشین اینجا. خلاصه که خیلی حرف دارم براتون بزنم ولی واقعا دیرم شده. پس از خودتون مراقبت کنید. به زودی تو پرونده های بعدی میبینمتون. فعلا.